کانالی ترینکا. برادرای عزیز خواهشمندم مرحمت برادرامون رو سر دادیم کانال کسی جیلند رو مرحمت بچه بنویس رقمشه. برادرای عزیز خواهشمندم مرحمت. خوش آمده همه کسا برادرای عزیز، همه کسا خوش آمده. برادرای عزیز رقم ها رو می نویسیم شروع. همه کسا خوش آمده برادرای عزیز رقم ها رو می نویسیم. برادرای عزیز خوش آمده شروع رقم ها رو نویسه بچه من برادرها با ترینکر سر دادیم. خوش آمده همه کسا برادرای عزیز رقم ها رو می نویسیم. خواهشمندم مرحمت برادرای عزیز رقم ها رو می نویسیم. خوش آمده برادرها همه کسا خوش آمده شروع رقم ها رو می نویسیم بچه کسی کدام رقمی رو میگیرم مرحمت بنویسه. رقم ها رو می نویسیم برادرای عزیز لایک ها رو میمونیم شروع همون لایک های برادرها بیزتی نموندن لایک برادرای عزیز این دو سربلند باشیم که شکل میگم برادرم لایک ها رو مون شروع من برادرها ترینکر سر دادیم. خواهشمندم مرحمت. کسی جلند در بازی اشتراک کردن رو مرحمت برادرای عزیز می نویسیم. رقم ها رو می نویسیم برادرای عزیز کسی کدام رقمی را میگیرم مرحمت نویسم. شروع نرخش اومده همه کسا برادرای عزیز همه کسا خوش اومده بکنم. شوخه سلام علیکم و علیکم با سلام اکی شوخه خوش اومدی اکا. برادرای عزیز رقم ها رو می نویسیم شروع نر وارشی زنگ بزن شروع نر یو گاب نیست اکا گاب نیست. برادرای عزیز رقم ها رو می نویسیم شروع نر کسی کدام رقمی را میگیرم مرحمت. برادرای عزیز رقم ها رو می نویسیم شروع نر. برادرای عزیز رقم ها رو می نویسیم شروع نر همه کسا خوش اومده رقم ها رو می نویسیم. خواهشمندم مرحمت شروع نر رقم ها رو بنویسه برادر قرطه کشیم.
برادرای عزیز می نویسیم شعر و نه رقم ها را می نویسیم برادرو یا دستگیری شما بچه اوچه بودی را گذرونیم برادرای عزیز می نویسیم رقم ها را شعر و نه کسی کدام رقمی را میگیره مرحمت برادرای عزیز نویسه رقمتون رو خاطره کشیم اکای فیروز خوش آمدی اکای فیروز رقم 6 خوش آمدی براد کی همی؟ برادرای عزیز می نویسیم شعر و نه رقم ها را می نویسیم رقمی اکای سمندری سلام علیکم اکا 2 و 4 خوش آمدی اکای سمندری رقمی 2 و 4 برادرای از رقم ها را می نویسیم شعر و نه اکای سمندری خوش آمدی اکا برادرای از خوش آمدی اما کتا شعر و نه رقم ها را می نویسیم می نویسیم شعر و نه رقم ها را می نویسیم خوش آمده برادرها رقم ها را نویسید برادرها رقم ها را می نویسیم شعر و نه کسی کدام رقمی را میگیره مرحمت نویسه برادرای عزیز بله اکای ماستر شام شعر اینا رقم 1 3 5 7 خلیه 7 6 برادر 7 6 6 گرفتگی هم برادر اکای ماستر 6 گرفتگی هم اکای ماستر رقم 1 3 5 7 خلیه رقم 1 3 5 7 خلیه برادر 7 و 5 اکای ماستر شام رقم 1 برادر کی میگیره رقم 1 موند 1 و 3 برادرای عزیز رقم 1 و 3 خلیه اکای اسکر خوش آمدی رقم 1 اکای اسکر رقم 3 را برادر کی میگیره خاطر را کشیم رقم 3 اکای واسه رقم 3 برادر عزیز سمو را میپرتیم شروع نه سمو را میپرتیم خاطر میکشیم بچه اوچه سیفیدین اومده 600 روبل سمو را میپرتیم شروع نه 300 روبل اومد اسکر جون اکای اسکر جون ما 300 روبل اکای واسه براجون سما پارتو اکای ماستر برات سمتا پارتو شرینار اکای فیروز ختم بچه اوچه
سایف الله که سمردی میدکن اکی واسه اومد 300 روبل اکی امین جون 600 روبل اومد نمیدونم اکی ماستر ایده اکی فیروز برادر عزیز سمتمه پرتوی شهری نه اکی فیروز برادر رقم 6 خولیه رقم 6 کی میگیره رقم 6 اکی فیروز برادر سمچنه پرتوف رقم 6 کی میگیره 600 روبل اومد اکی امین جان تمام اومد اکی ماستر اومد رقم 6 3 برادران اکی 3 برادران خوش اومدی برات سمت پرتو یا اسمی اکی 3 برادران اون بگه همه نو اومده یعنی اینترسادا سه برادر نوش دوره اومد اکی ماستر جان اومد اکی جان اکی ماستر سمود اومد براتون افیر تا پشکو بچه اوچای افیر تا پشکو اکی ماستر افیر تا پشکو برادر شایسته روبل اکی رستم جان اومد اکی 3 برادرون های رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 برادرای عزیز یه بار میخونیم با دقت برادرای عزیز گوش کنین اکی سمردین رقم 2400 اکی اسکر رقم 100 اکی واسه رقم 300 اکی ماستر رقم 7500 اکی 3 برادران رقم 6 300 روبل داره برادرای عزیز کسی میزنه شروع نر اوش شود رفتیم رقم 1 12 رقم 2 اکی شوخه براجان 4 رقم واره کرده ایسای نو کشم برادری عزیز برادرای عزیز ایچ خیلی بودی چسبیدی تمام اکا جان ایسای نو میکشیم برادرای عزیز افیر برادران مردک ایسای نو میکشیم بچه چه روزیه همد روزیه افیر برادران چسبیدک ایسای نو میکشیم روزیه برای نه سر میتیم شیر نر 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم برادرای عزیز اکی سمردین رقم 2400 اکی اسکر رقم 100 اکی واسه رقم 300 اکی ماستر رقم 7500 اکی 3 برادران رقم 6 300 روبل داره برادرای عزیز کسی میزنه شروع نر اوشا بچه رفتیم رقم 1 رقم 1 20 رقم 2 رقم 2 11 تا رقم 3 رقم 3 11 تا رقم 4 رقم 4 برادران 20 تا
رقم 5 رقم 5 برادر 22 تا. رقم 6 رقم 6 برادر 20 تا. رقم 7 رقم 7 برادر رقم 7 برادر 3 کرول. رقم 7 اکای ماستر براجون با رقم 7 بچه اوچه اوش شود تا برادر عزیزم اوش شود 3 کرول قطی برادر 1800 روبل داری. رقم 7 اکای ماستر. رقم 7 برادر با 3 کرول زد چهری نر همونجا بیده ایفی راسته اسکر رقم 4 اکای اسکر برادر پافتور باشه نویسه چهروی نر پافتور باشه نویسه. رقم 1 3 برادرم اکای 3 برادرم برادر اکای سمردین 2 و 4 پافتور. اکای سمردین رقم 2 و 4 پافتور. اکای 3 برادرم برادر رقم خطگیر بچه های چه حالی برادرم ممکن پافتور روان برادرم پافتور باشه پافتور نویسه چهروی نر. رقم 3 برادرم ماستر پافتور 7 و 5 ماستر پافتور اکای ماستر پافتور اکای 3 برادرم رقم 3 رقم 3 اکای بوسه پاسکر اگه اکای بوسه اسکر جون 300 روبل اومد اکای اسکر. برادرای عزیز رقم 1 و 6 رقم 1 6 اکای اسکر رقم 6 تا پافتور میگیری یا نمیگیری؟ اکای 3 برادرم رقم 3 بنویس 3 خولی. اکای 3 برادران رقم 1 و 3 را میگیری یا 1 خولیه؟ اکای شمشاد برادر رقم 3 اکای 3 برادران گرفتگی برادر رقم 1 و 6 موندگی 1 و 6 رقم 1 شمشاد اکای سفید نیست شما اکای اسکرم اومد کی؟ پافتور پافتور رقم 6 ماستر رقم 6 هم ماستر داتی اکای اسکر رقم 4 گفتای اکای سمادری رقمش پافتور درم دیگه خیلی چی؟ اسکر 4 بنویسونده کی؟ اسکر اسکر داناتی رقم نداده اکای اسکر جان رقم نداری بچه اوچه برای کی رقم دا پافتور درم دیگه این مردک همه رو نویسون یکی نامه ماستر اکای سفیدین اومد هسته برادران 300 دیگه 300 دیگه دیگه ندارم کی اکای 3 برادر شیروی نرم و ایفیروی پیش کنه برادر رو ایفیروتون رو پیش کنه اکای اسکر بچه اوچه او پافتور رفتی ساید پافتور اکای سمردین پافتور رفتی ساید پافتور بعدی باید نویسوندی پافتور وارا نشده برادر پافتور برادرای عزیز
بیا جا کی نداره سوم؟ جسم اکای شمشو اکای مستی اکای شمشاد سوم تا پرتو اکای شمشاد بو کیه؟ اکای مستی اکای مستر برادر تی هم سوم تا پرتو اکای سی برادران اکای سه برادران ختم سوم تا پرتو بچه اوچه اکای اسکر جان برادر رقمش را پفتار درآمد شری نر با ما ترا در افیر نامبر کردم اکا رقمی خطا میگیری گفتی نه اتفیت ندادی افیر تا پیش که بچه اوچه شمشاد پرتو افتاد اکای چه شش ایمان آخی اکا جان رقمی چندی که ای خدا دود برادر عزیز نگرفتی آخی رقم تا چیکار کنم برادر در اینجا رقم یک کس دیگه داده نمیتونه تا همه نو در اومدگه پفتار رفتن میگیرن اکا هیچ که رقم هیچ که دیگه گرفتن نمیتونه پفتار رفته سه اکای اسکر سلام به همه و علیکت با سلام سرتی اکا اکای بای آمد مسترش کای تا اومد اکای سی برادران سی دیگه آمد اکای مستر چه شای سر میگه هزار های سر زده اکای سه برادران 300 روبل میپرتوی بچه ها چه اکای سه برادران 300 دورم چند رقم دور اکای سه برادران دو رقم سه شش گرفت اکای سه برادران 300 روبل بچه ها چه 300 روبل دیگه نمیپرتوی رقمی 2 و 6 گرفتی سه و شش 3 و 6 ای خودت گرفتی کو اکای اسکر جان بچه ها چه همین رقمش پس کنه برده حتما در خودت میتیم سلام علیکم و علیکم با سلام اکای اورای خوش آمده اکا تمام رقمی 6 میگیره رقمی 6 کی میگیره رقمی 6 ما میگیره 7 5 6 اکای ماستر برادر ای خطای اکای ماستر در بنویس اکای ماستر رقم ای خطای بچه ها چه یکم نویسوندی برادر جان رقم ای خطای رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکای سه برادران رقمی 3 و 6 0 0 اکای ماستر رقمی 7 5 6 900 روبل داری اکای سمندر رقمی 2 و 4 0 0 اکای شمشاد رقمی 1 0 0 برادرای عزیز کسی میدونه شروع نر او شوا ایس برادرها کسی کسیم پرتاف چک شو واتساپ دا پارتی حتما رفتیم رقم 1 11 رقم 2 21 رقم 3 21 رقم 4 11 رقم 5 20 رقم 6 20 رقم 7 رقم 7 22 تا رقم 7 اکای ماستر برادر یه بردگاه شما با 22 برادر 1800 روبل دیگه داری بچه بچه ها شما تا برادر عزیز می نویسیم رقم را شروع نه رقم را می نویسیم پفتار باشه پفتار نویسید اکای اسکر برادر اکای سمردین پفتار کنه رقم 3 برادران نه 3 برادران پفتار اکای ماستر 7 6 5 پفتار اکای سمردین نویس آخی برادرای عزیز شروع نر همین رقماتون برادر خودتون ریسک نویسوندن گیره شروع نر وره نه اکای سمردین با دقت نگاه که آخی بچه ها چه بودی نگاه که 2 4 پفتار رقم 1 اکی میگیره رقم 1 اکی بود رقم 1 اکی میگیره برادرای از اکای اسکر رقم 1 خولی شد اکای اسکر رقم 1 اکای اسکر سم داره کی سم نداره
اسکر 300 دلار خرج سمندر اکای سمندری پول میپرده اکای 3 برادر 3 برادران 300 روبل اومد اما رستم جان اکای اسکر دلار 300 اکای 3 برادران سوش گرفتم اکای سمندر اومد اکای سمندر اومد سمندری اومد اگر خیلی بالا میوای نیسته سرفیدیم 600 اومد برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آش و بچه و چه رفتیم برادرای عزیز میدانم اکی اسکر برجام داری برادرای عزیز شیروی نر همون افیراتون بچه و چه پیش کنیم برادرها همون افیراتون پیش کنیم مقصد همین پفتور ریسک نویسه برادرها خاطر شررس کشیدن گیریم بچه و چه اجرات نکنیم اکی واسه جون بچه و چه اولی برادر جون نیسته جور شوا برادر 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکی سه برادران رقم 300 اکی ماستر رقم 5 6 7 1800 روبل داری اکی سمردین رقم 2400 اکی اسکر رقم 100 برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر اوشو 1800 روبل رفتیم رقم 1 11 رقم 2 رقم 2 20 رقم 3 رقم 3 21 رقم 4 رقم 4 11 رقم 5 رقم 5 11 رقم 6 رقم 6 20 رقم 7 رقم 7 برادرها 12 برادرای عزیز اینجا شیروی نر رقم 3 برادرها با 21 آش شواشه بچه اوچه 1800 روبل رقم 3 با 21 2 و 4 اکی سمردین آش شود اکی ماسر پافتور 3 برادران رقم چند بود؟ 3 پافتور رقم 1 برادران کی میگیره رقم 1 رقم 1 رقم 1 تا نمیگیری رقم 1 هم 3 برادران ننویس اکی ماستر براجان حالی میخونم برادر میفهمی چند سن داری بچه یا چه حالی میخونم داخل من حالی میخونم شد کسی متپارتیه اکی سایفی دین اومد 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکی سمردین رقم 2400 اکی ماستر رقم 5 6 7 900 روبل داری اکی 3 اکی سمردین اکی 3 برادران رقم 3 و 1 1200 روبل داری برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر اوش و بچه و چه اکی بوسفتی اکی جمعه 600 روبل اومده گذب کسی میزنه برادر اوش و رقم 1 20 رقم 2 11
رقم 3 رقم 3 11 رقم 4 رقم 4 20 رقم 5 6 برادر 12 رقم 7 رقم 7 برادر 22 تا رقم 7 برادر 1800 روبل آش شد با 22 رقم 7 آش شد رقم 7 اکی ماستر آش شد اکی اوپل اکی جمعه که 600 روبل شد بودیم میکنیم گاب نیست اکی اوپل جون گاب نیست برا جون گاب نیست اکی اوپل رقم ها را می نویسیم شیروی نر اکی بوسه جون پافتور 1 2 3 رفتیم پافتور باشه پافتور برادر رقم 3 پافتور کس کدام آدمی که پس نکنه برادر رقمش پس نویسه یکم برادر دیگه مون گیره شیروی نر یک پاست گفته یکی سه برادران یکم یک کی میگیره رقم 1 خولی رقم 1 اکی سمندری رقم 2 و 4 را نمیگیری اکی رقم 4 اکی اسکر رقم 1 و 2 برادرای عزیز کی میگیره رقم 1 و 2 خولیه 1 و 2 رقم 1 و 2 را اکی اوپل میگیری اکی اوپل همجایی کسی ندارد مادمی اکی اوپل خطی اکی اسکر اکی واسه برادر 1 و 2 خولیه اکی واسه ها 1 و 2 را اکی کی میگیرته اوپل دنویست نول نول تمام اکا بعدی بازی خودت پستی اکایی کی اکای اسکر سمتا پارتو اکای اسکر سمتا پارتو رسکی بچه اوچه اکای اسکر اومد تمام 300 روبل تمام اکای اسکر جون اومد بچه اوچه رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکی ماست رقم 5 6 7 1800 روبل داری اکی سه برادران رقم 3 900 روبل داری اکی اسکر رقم 4 0 0 اکی اوپل رقم 1 و 2 0 0 برادرای عزیز کسی میزنه 1800 روبل آشا بچه چه رفتیم رقم 1 21 تا رقم 2 رقم 2 11 رقم 3 رقم 3 22 تا رقم 4 رقم 4 10 رقم 5 رقم 5 20 رقم 6 رقم 6 20 رقم 7 رقم 7 برادران 10 برادرای عزیز رقم 3 با 22 بچه اوچه آش شود رقم 3 اکی های رقم 3 با 22 شد 1800 روبل داری اکی سه برادران آش شد برادر هست همش تمام اکی ماستر تمام واتساپ ما دا بنویس اکی ماستر واتساپ دا بنویس هفتور اکی سه برادران رقم 3 اکی واسه رقم 7 6 5 برادر خولیه رقم 7 6 5 کی میگیره رقمش 7 6 5 کدومش خولی اکی سمردین رقم 7 5 6 برادرای عزیز پافتور باشه نویسه شیروی نه پافتور باشه پافتور نویسه با استودان نمیشه
5 6 گیر. رقم 1 2 4 7 برادرای عزیز رقم 1 2 4 7 موندگی خواهشمند و مرحمت. اکای واسه همه جای برات پول داری نمیگیری رقم 600 روبل آمدگی برات جان پول دیستودگی نمیگیری رقم واسه 2 4 رقم 1 و 7 کی میگیره رقم 1 و 7 خولیه یگان خواهشمند باشه مرحمت. رقم 7 هم 3 برادران. 3 برادران. رقم 1 برادرای عزیز رقم 1 موندگی های 200 روبل اکی اوپیل اومد اکی سیفلی هم اومد بستم داری؟ نمیستم در وسط تمام اکا جانو رقم 1 اکی میگیره بازی چند پول 300 روبل برادر 300 روبل. اکی مستر چند سون دوره برادرای عزیز رقم 1 اکی مستر براجون دیدم رقم 1 اکی میگیره رقم 1 خولیه رقم 1 رقم 1 اکی میگیره رقم 1 برادرها کی میگیره خاطر کشیم رقم 1 اکای ماستر براجون همجا سمیخته پافته سم بچه اوچا ای بچه یا دمک به چطور بشورا کرد جواب نیست اکای سمردین میشورم رقم 1 هم گیرم میشورم اکا جون رقم 1 برادرها کی میگیره اکای اوپل رقم 1 هم میگیری برادرای عزیز رقم 1 خولیه شیروی نر کی میگیره رقم 1 بله اکا جون اختای اکا شمردین براد اختای اکا سوپر سلام ای باره های اکا نه اکا جون رقم 1 موندگه رقم 1 موندگه شیرنار اکا سوپر رقم 1 نه اکا جونو باره نیست رقم 1 اکی میگره رقم 1 رقم 1 اکا سوپر شوندا پاتو شیرنار 600 روبله برادرو
Акай мастер хардон шумша روی کردم. Акай супер раками акай супер шума парту. Акай супер шума. Акай супер номер ба ки мебурад бародар. Акай весе пак. Тамом акай супер номер номер. برادرای عزیز شیروی نه کسی میزنه 1800 روبل آشوا بچه اوچه اکای سپر سمود آمد اگه براجون کسی میزنه آشوا بله گذاشت کسی میزنه آشوا یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت میخونیم اکای سه برادران رقم 37200 داری اکای سمندر رقم 5600 اکای بوسه رقم 2400 اکای سوپر رقم 100 اکای سوپر چیلوویک براجون رقم 100 برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آشوا 1800 روبل رفتیم رقم 1 رقم 1 20 رقم 2 رقم 2 22 تا رقم 3 رقم 3 برادرها 11 رقم 4 رقم 4 20 رقم 5 رقم 5 برادرها 20 رقم 6 رقم 6 برادرها 10 تا رقم 7 رقم 7 برادرها 11 تا برادرای عزیز رقم 2 با 22 شاته برادر 1800 روبل داری پفتار باشه برادرها پفتار نویسه شیروی نر پفتار باشه پفتار می نویسیم رقم را رقم 3 و 4 اکای اوپل براجون رقم دوشه اکای اوپل سمندری 5 6 پفتار اکای اوپل جون براجون ولی رقم 3 و 4 اکای 2 4 پفتار اکای واسه 3 برادرون رقمی 3 اکای اوپل رقمی 7 برادر خولیه رقمی 7 رقمی 7 1 خولیه اکای اوپل رقمی 7 1 کسی میپرده ایمان رقمی 7 1 اکی میگیره رقمی 7 1 خولیه برادرای عزیز رقمی 7 1 کسی میگیره مرحمت شیروی نه رقمی 7 1 خولیه اکای سمندری قطعی اکای واسه دوره اکای سمندری برادر سمت پرت و اکای سمندری رقم 1 3 برادرون رقمی 7 برادرای عزیز موندگه رقمی 7 اکی میگیره شیروی نر می نویسیم رقمی 7 خولیه رقمی 7 برادرای عزیز رقمی 7 اکای سمندری رقمی 5 و 6 رقمی اکای واسه 2 و 4 برادر میدونم
رقم سه را کی گرفت؟ اکای کیان؟ سه و یک اکای سه برادران. رقم هفت کی میگیره؟ رقم هفت خالی های. اکای سایپی دیگه ما 600 روبل. رقم هفت برادرای عزیز کسی نداره. یگون نداد. خیلی اکای سمردین برادر تقدیر چیکو کنم بچه ها چه؟ رقم هفت برادرای عزیز رقم هفت کی میگیره؟ شروع نه رقم هفت خالی های. رقم هفت برادرها یگان خویش من باشه مرحمت نویسه. رقم هفت برادرها کی میگیره؟ اکای واسه چند سوم داره؟ اکای واسه 1200 روبل دیگه داری بچه ها چه؟ 1200 روبل دیگه داری. رقم هفت اکای اوپل. بوله نداره. اکای اوپل براجان سوم بپر توی شیری نر. اکای اوپل جان اومدگه شیر نر اومدگه بچه ها چه؟ نه دیدون برادری عزیزم. اکای اوپل جان اومدگه براجان. دو سه چهار شش هفت شش هفت یک دو سه چهار هفت. میخونیم اکای واسه رقم 24200 روبل داری. اکای سمردین رقم 5600. اکای سه برادران رقم 31500 روبل داری. اکای اوپل رقم 7900 روبل داری. برادرای عزیز کسی میدونه شیرونر 1800 اوشا رفتیم. رقم یک رقم یک 21 تا. رقم دو رقم دو 11. رقم سه رقم سه 21. رقم چهار رقم چهار 10. رقم پنج رقم پنج 20. رقم شش رقم شش 11. رقم هفت رقم هفت 10. برادرای عزیز اینجا شیروی نر رقم یک با 21. رقم سه برادرو با 21 و رکرگان شیروی نر 900 روبلی کسی جلانی داره مرحمت بدروید. رقم یک سه اکای سه برادران برادر عزیز هر دی رقمت واره کرده بچه ها چه کسی خوشمند مرحمت 900 روبلی بدروید بچه ها چه. دو پفتور تمام. اکای واسه رقم دو برادرای عزیز شیرای نر 900 روبلی باره 900 روبلی باره کسی جلن دورو مرحمت میدرویم. شیرای نر 56 درور 56. اکای سمردین رقمی هفت پست اکا گفته. رقمی هفت و چار دکی میدرو شیرای نر 7 و 4 خالی های. اکای سمردین ندارو 800 پرتو بچه و چه برادرای عزیز رقمی 7 و 4 خالی های. شیرای نر 7 و 4 اکای شوخه. خوش آمدی اکای شوخه. کیسو میپرتیه؟ اکای سمندری برادر قطعی اکای شوخه سموتون پرتوی 7 و 4.
اکای سمندری آمد هر دو رایست اکای شو اکای شوخ هم اومد نو بله برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر 5700 روبل بچه های اوچه هاش شوشه کسی میزنه 5700 روبل برادرای عزیز آش شوه شیروی نر کسی میزنه برادرها 5700 روبل آش شوه 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم آش اکای واسه رقمی 2 300 روبل داری اکای سمندری رقمی 5600 اکای سه برادران رقمی 1 و 3500 روبل داری اکای شوخ رقمی 7400 برادرای عزیز کسی میزنه شروع نر آش شو 5700 روبل رفتیم رقمی 1 رقمی 1 22 تا رقمی 2 رقمی 2 10 رقمی 3 رقمی 3 10 رقمی 4 رقمی 4 20 رقمی 5 رقمی 5 20 رقمی 6 رقمی 6 برادرها 11 رقمی 7 رقمی 7 برادرها 11 رقمی 1 اکیه اکای سه برادران برادر بر رقم 1 22 خطی بچه و چاوش شود تا برادر عزیز 5700 روبل داری آش شود می نویسیم رقم را برادر بعدی برای کسی میتونه بگیره بچه و چه اکای شفچه زنده باشی برات خوش آمدی اکای شفچه تمام گرم در واتساپ بنویس رقمی 2 4 اوپل 5 6 اکای سمایدین رقمی 3 3 برادران رقم 1 و 7 برادرای عزیز رقم 1 و 7 اگم خوش من باشه مرحمت نویسه رقم 1 و 7 پهلوان سلام علیکم بگی اکا 7 تمام اکای پهلوان خوش آمدی رقمی 7 اختر اکای نوریک براجان رقم 1 موندگه اکای نوریک رقم 1 اکای نوریک رقم 1 اکای سایفیدین اومد 600 بله رقم 1 اکای سلامت شاه اکای سلامت شاه سمت پارتو براد اکای سلامت شاه سمت پارتو اکای نوریک جان برادر تو رقم ها را بی کدومش خوله بچه چه هوایش بگی
خولیا نه رقم یک تمام اکای کی سلامت شو هفته یک 100 روبل آدم دیگه اومد سلامت شو رقم یک گرفت سلامت شو اکای قولی شریفوویچ برادر یک دقیقه شیروی نر سموی برادر رو بیا کسیم نداره آخی رقم یک هفت اکای سلامت شو ما خمی هفت اکای پهلوانه ما هفت نفتیم یک گفت استیم آخری یک گفت یا سوای روی کدوم تمام اکای سه برادران برادر رو روی میکنم برادر ها سمو را میپرتیم بنامی قولی با اکای پهلوان 300 روبل اومد بنامی قولی برادر ها ایکی های اکای پهلوان بسونی که مون استای کرده اکای شفچه اولی نیست های بچه او چه ایمان پهلوان سم اومد بله آمد اکای شفچه برادر بنامی قولی با اخته های روی کردم سلامت شو شیفچه 900 پرفته اکای سلامت شو بنامی کرای کرگی برادر سلامت شو اومد اگه 300 روبل تمام برادرای عزیز سموی زیادی پیشکی روی نکنین اکای شفچه براجون رقم اخید باشه بچه اوچه 900 روبل برادر نویس اکای شفچه ده 900 روبل داره اکای شفچه رقم خولیش بچه اوچه میتین اکای سه برادران برادری از یاد اکای تو شیر نرس سم تراوی میکنم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکای اوپل رقمی 42 300 روبل داری اکای سمندری رقمی 5600 اکای سه برادران رقمی 3 6900 داری اکای سلامت شاه رقمی 100 اکای پهلوان رقمی 700 برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر اشقوا 1800 روبل رفتیم رقمی 1 20 رقمی 1 رقمی 2 رقمی 2 20 رقمی 3 رقمی 3 برادرها 33 رقمی 4 رقمی 4 20 رقمی 5 رقمی 5 برادرها 11 تا رقمی 6 رقمی 6 برادرها 21 تا رقمی 7 رقمی 7 برادرها 20 تا رقمی 3 برادر با 33 آش شود تا برادر 1800 روبلی دیگه اکی کی رقم چند بود اوپل 24 270 اکی شفچه رقمی 4 خالیه اکی شفچه رقمی 4 اکی شفچه سمندر 56 بگی رقمی 4 اکی شفچه رقمی 4 اکی واسه پیش خود برادر نویسوند اکی شفچه پفتور اکی سلامت رقمی 3 رقمی 1 و 7 موند اکی واسه جان برادر رقمی 4 شفچه بگی گفت سلام و علیکم با سلام اکی شهاب خوش آمدی اکی اکی جان نومیره کارتتون کدوم های اکی سه برادران برادر واتساپ تا خبر گیر
اکای سیفیدین اومد سمش رقمی 7 اکای که اکای نوریگ رقمی 7 و 1 اکای نوریگ برادر رقمی 7 1 اخته بچه ها چه اکای نوریگ یکم نویساندی برادر سم تا پرتو اکای نوریگ اکای واسه جان بچه ها چه نروخی اکای نوریگ سم تا پرتو اکای نوریگ هستمش بیا کی ندارد هستم من ندارم نوریگ اما نویسندگی کلیسته برادران سم شروعی که نمیشه چند تا دارم اکای سه برادر 8 çok saat olur 8 400 3 شروعی که نمیشه اکای کی اکای شهاب سلام نویسندگی نوری کبین برادر رقم 1 و 7 کرده بعدی خودت با بعدی اکای نوری خودت با اکای شهاب جان تگی رقم 1 و 7 اکم خودت سلام نویسندی بعدی سلام خودت اکای نوری نویسندگی برادر من یگان جای با جای نیست بچه ها چه اکای samandari هم بود اکای samandari son parça olur اکای سمندری برادر به سمای مردم بیا آخی کشین پروسو تا کشیده نمیشه که برادر به سم اکای سمندری سروسی من نشو هشتش خاتم اکای 600 روبل اومد اکای محیب الله کیم که تمام آمد اکا جان آمد شعری نه آمد برادرای عزیز شما سموتان پارتی رستی بچه چون نمی بیا خی وای یک خیلیش دیر می بیا برادر با هم خاطر برادر ما هم سما نگاه میکنیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 برای وای برادرو مقصد پفتار اگر رفتن گره پارتی 5000 پارتی یا 2000 یا 4000 پارتی پفتار نمیشه تمامو کشیدن میگیریم خاطر اجرات نمیکنیم اکای سه برادران رقمی 3 2400 روبل داری اکای سمندری رقم 56 00 اکای واسه رقم 400 اکای اوپل رقم 200 اکای نوریک رقم 17 00 برادرای عزیز کسی میدونه شیروی نر اوشا و رفتیم رقم 1 11 رقم 2 21 رقم 3 20 رقم 4 10 رقم 5 10 رقم 6 20 رقم 7 رقم 7 برادر 22 تا رقم 7 کیه اکای نوری گاش شو برادر 1800 روبل داری بر رقم 7 آش شو تا می نویسیم رقم را پفتار می نویسیم اکای شفچه براتم ولی به برادر اکای شفچه رقم داشت
نمیدونم. این تیه بود نمیدونم. چورا کی گرفته بود کل دورایی باید واسه گرفته کرد. شفچای نداره. نوری رقم 1 و 7 پفتور اکای 3 برادران رقم 3 6 و 5 پفتور رقم 2 و 4 برادرای عزیز رقم 2 و 4 شفچه پفتور رقم 2 اکای اوپل رقم 4 شفچه برادرای عزیز رقم 2 را برادر نویسوندن نمیتونه برای که رقم 2 دا اکای کیس پفتور در اومد رقم 2 اکای اوپل پفتور ای برادرای عزیز رقم 4 یکم اکای شفچه نویسونده بود اکای شفچه دادیم اکای شهاب جان قطعی اکای سلامت شاه شیرای نر 1 دقیقه بچه و چش رد کنی برادرها رقم خالی نشود سمه برگمان شهست نداره بود اکای کی اومد سیفیدیم تمام 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکای اوپل اکای اوپل جان سوم تپرتو اکای اوپل اکای اوپل سوم تپرتو رقم 2 برادر پفتار اختای سوم تپرتو اکای اوپل اکای اوپل اکای سیفیدین شیر نر مقصد خودت برادر در آمه پرتو اسما من اینجا برادری عزیز و خیش رد میکنیم برای سوم بچه و چرا اکای جمعویز 900 رو بلومان 900 رو بل نویست تمام ها؟ تمام برادر رو خرطه را میکشیم 1800 رو بل کسی میزنه و شابی ابر خونم اکای نوریک رقم 1 و 7200 رو بل داری اکای 3 برادران رقم 3 1800 رو بل داری اکای اوپل رقم 2 6600 رو بل داری اکای سمردین رقم 5600 اکای شفچه رقم 4600 رو بل داری برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر اوش رو رفتیم رقم 1 12 رقم 2 20 رقم 3 20 رقم 4 رقم 4 22 رقم 5 20 رقم 6 20 رقم 7 21 تا برادرای عزیز رقم 4 با 22 آش شوتا رقم 4 اکیه اکای شفچه آش شوتا 1800 روبلی دیگه داری بچه بچه آش شوتا شفچه پفتور رقم 4 5 6 5 تمام گرد نیست اکای سمردین برادرای عزیز می نویسیم شیرای نه رقم ها را می نویسیم پفتار باشه پفتار 6 و 5 اکای شهابیدین 1 و 7 اکای نوریک رقم 2 و 3 برادرای عزیز رقم 2 و 3 اکای اوپل 3 برادران رقم 3 اکای اوپل رقم 2 اکای رقم 2 را میگیری شیری نر اکای اوپل برادرای عزیز 1 دقیقه است شروع نه ما اکای اوپل رقم شه برادر میگیره یا نمیگیره اگر نگیره ده اکای 3 برادران یکم نویسوندگی ده هوای میتیم اکای سلامت شاه شیر نر 1 دقیقه بچه و چه اجرات که رقم 2 را اکای اوپل می نویسی اکای اوپل اکای 3 برادران برادر عزیز رقم 2 اخیتای
بهرجان کی باشه؟ 1200 رو بهرجان رو بنویسی سیاد نازن جان. برادرای عزیز کیسون پارت اف شیروی نر نویسه، کیسون پارت اف نو نویسه برادرو، برنامه کیای نویسه در افیر. ما اکا برنامه کیای شیری نر اکا شهابدین برنامه کیای بچه چه کرده؟ اما سندورا 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اوپل 900 پارت افتام اکای اوپل جان میدونم ادور 200 اومده اکای شما بدین اکای اوپل جان میدونم برادر میدونم سندوری برادر میگم تا کی رقم تا برادر میگیری نمیگی بچه چی گم تا میخونیم اکای شفچه رقم 4 200 دورا اکای نوریک رقم 1 و 7 600 دورا اکای سه برادران رقم 3 و 2 1200 دورا اکای شهاب رقم 5 6 600 دورا برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آش باشه بچه چه رفتیم رقم 1 رقم 1 33 تا رقم 2 رقم 2 11 رقم 3 رقم 3 21 رقم 4 رقم 4 برادرها 20 رقم 5 رقم 5 20 رقم 6 رقم 6 10 تا رقم 7 رقم 7 برادرها 10 تا برادرای عزیز رقم 1 با 33 و شاتا بچه چه از رو های صدر بلدوری چی گفت؟ اوپل اکای اوپل جان بچه شالی آدم است رقم 5 6 پفتور اکای شفچه پفتور رقم چند بود؟ رقم 4 1 و 7 نوریک پفتور رقم 2 و 3 اکای اکای سه برادران برادر رقم تا نمیگیری اکای سه برادران پفتور اکای کی جان اکای اوپل جان برادر همه پفتور در اومد بچه و چه یا دقیقه بچه و چه ایستو شیری نر خود طرز بازی را میدونی که برادر پفتور دروین ما هیچ که کرن نمیتونیم برادر یا دماغ ایستو برادرم عزیز السلام علیکم اکا سوزی خوبی و علیکم با سلام اکای اکای شهاب رقم چند داری؟ کی پس میگه رقم 2 را پس میگه رقم 2 اکای شهاب رقم 2 را اکای شهاب را بنویس رقم 2 را اکای شهاب را بنویس رقم 2 اکای شهاب برادر اختار رقم دیام چانس اکای شهاب جان 300 روبلی دیگه بچه و چه پرتو اکای شهاب 300 روبلی دیگه برادر پرتو رقم 2 اختار وارا نشده اکا از جان و علیکم با سلام براتون خوش آمدی
هر تو اکجون تستر قرتر کشم بچه رو چه برادر خوش آمده شروع نه همه کسی خوش آمده دیگه اومد برادرای عزیز شروع نر بچه ها لایک زنین بله برادرای عزیز لایک رو برادر لایک من اسم بچه ها چند لایک همون برادر 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 بله بله اکجان اومد برادرای عزیز میخونیم اکای شهاب رقمی 562 900 روبل داری اکای نورگ رقمی 17 1800 روبل داری اکای شیفچه رقمی 4 1800 روبل داری اکای سه برادران رقمی 3 900 روبل داری برادرای عزیز کسی میزنه شروع نر 1800 دور شو رفتیم رقم 1 10 تا رقم 2 رقم 2 با برادرها 33 تا رقم 3 21 تا رقم 4 21 تا رقم 5 20 تا رقم 6 20 تا رقم 7 رقم 7 20 تا برادر 10 تا برادر رقم 7 10 تا برادرای عزیز رقم 2 برادر با 33 اوشا بچه اوچا 1800 داره هفتور شیفچه رقم 4 شهاب رقم چند بود آدم 2 2 5 6 برادرها می نویسیم رقم را شروع نه رقم 1 3 7 خولیه رقم 1 3 7 خولیه هفتور نوریک هفتور اکید نوری رقم چند بود 1 7 اکید 3 برادرها رقم چند بود رقم 3 همه هفتور ازم همه در رقمش هفتور همه سندوره من کشکنه بزده اکای فریدون خوش آمدی اکای فریدون جان رقم خولی شما بچه جای خولی است نه اکای شاخه نیست بچه اوچه اکای شاخه جان حال نیست برا جون 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکای شیفچه رقم 4 1500 داره اکای شهاب رقم 5 6 2 1800 روبل داره اکای نوریک رقم 1 7 1200 روبل داره اکای سه برادران رقم 3 600 روبل داره برادرای عزیز کسی میدانه شروع نر آش شود نه اکا جان نیست اکای فخردین رقم فریدون اکای فریدون جان جای خلال نیست رفتیم رقم 1 رقم 1 12 رقم 2 رقم 2 20 رقم 3
رقم 3 10. رقم 4. رقم 4 22. رقم 5. رقم 5 20. رقم 6. رقم 6 برادر 11. رقم 7. رقم 7 برادر 11. رقم 4 برادر با 22 آش شود برادر 1800 روبل داری آش شود اکای شفچه آش شود تا دفکه چند اسمه 300 روبل اکای شفچه رقم 4 شهاب پفتور 6 5 2 برادرای عزیز می نویسیم شیروی نر می نویسیم رقم 1 3 7 خالی ای خوشمندان مرحمت رقم 1 3 7 خالی ای یک هفت اکا نوری پفتور اکا سه برادران پفتور هم ما پفتور اکای اوپل جان برادر آلی پفتور رفت سه بچه و چه آلی پفتور رفت سه برادر اکای نوریک جان رقم تا نویساندگیم برادر اکای نوریک رقم 1 7 پفتور ایتا سندورا یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت اکای شفچه رقم 4 3000 دوره اکای شهاب رقم 5 6 2 900 روبل دوره اکای نوری رقم 1 7 600 روبل دوره اکای سه برادران رقم 3 300 روبل دوره برادرای عزیز کسی میدونه شروع نروشه بچه چه رفتیم اکای اوپل جان زنده باشی رقم 1 10 تا رقم 2 22 تا رقم 2 رقم 3 رقم 3 21 تا رقم 4 20 تا رقم 5 20 تا رقم 6 رقم 6 11 رقم 7 رقم 7 برادر 12 رقم 2 برادر با 22 شد تا بچه و چه 1800 روبل داری آش شد پفتور شفچه پفتور اکای شما پفتور اکای شفچه پفتور برادر اکای نوری قطعی اکای سه برادرون می نویسیم شیروی نه رقمو را می نویسیم پفتور اکای سه برادرون اکای نوریک شدی برادر اکای نوریک یک هفت پفتور کسی نداره همه دوره اکای نوریک جان برادر نویسوندم اکای نوریک اکای نوریک برادر اگر تونی بچه و چم سرخکی تگ ویدیو برادر گیر بری آخر دبیار ششر نر بری پیش بیار به افیر در رفتن گیر برادری عزیز برای که افیر قفای برادر جان دیر نویسوندستی یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت اکای شفچه رقم 4 2700 روبل دوره اکای شهاب رقم 5 6 2 1800 روبل دوره اکای سه برادران رقم 3 00 اکای نوری رقم 1 7 00 برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آش شود رفتیم رقم 1 11 رقم 2 10 رقم 3 رقم 3 30 تا رقم 4
رقم 4 22 تا. رقم 5. رقم 5 23 تا. رقم 6. رقم 6 10 تا. رقم 7. رقم 7 20 تا. رقم 3 برادران با 30 تا برادر آش شود تا برادر عزیز 1800 روبل داری. پفتور اکای شیفچه پفتور اکای 3 پفتور رقم 3 اکای شهاب پفتور 2 6 5 اکای نوریک براجان چو کدی اکای نوریک می نویسی رقم 1 و 7 اکای نوریک بازی نکنی براجان پس نویس بچه و چه هم کسی دیگه بدرویا. اکای 3 برادران 1 دقیقه بچه و چه همین رقم 1 برادر در خودت میتیم اگر اکای نوریک نگیره. نوریک پس رقم 1 اکای 3 برادران رقم 7 که میگیره رقم 7 خالیه. رقم 7 رقم اکای سلامت شاه رقم 7 برادر خالی رقم 7 خالی. رقم 7 که میگیره شیروی نه رقم 7 خالی 7 برادرای عزیز اوک. رقم 7 اکای سلامت شاه رقم 7 هم میگرفته بچه بچه سم داره اکای سلامت شاه سم تا پرت برادر تمام دادیم شفچه آرام بشه شفچه. اکای شهاب کشوش روا میکشیم اکای شهاب جان همی اکای سلامت شو رقم 7 اکای سلامت شو هستمش بیا برادر. اومد سلامت شو 300 رو بود اکای سلامت شو سمود اومد براتم اومد. برادرای عزیز همون لایکو مونه شیروی نر همون لایکو مونه برادر جنو همون لایکو برادر مونه یا برادرای که بازی نکره سه هم برادر همون لایکو به اسم مونه پبر است کی 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکای شیفچه رقمی 4 4 400 دوره 2 400 دوره. اکای 3 برادران رقم 3 و 1200 روبل داره. اکای شهاب رقم 5 6 2 900 روبل داره. اکای سلامت شاه رقم 7 0 0 برادرای عزیز کسی میزنه شروع نر اوش شود. آمد اکای سلامت شاه آمد سمت رفتیم رقم 1 رقم 1 20 رقم 2 رقم 2 21 تا. رقم 3 رقم 3 20 تا. رقم 4 رقم 4 20 تا. رقم 5 رقم 5 20 تا. رقم 6 رقم 6 برادر 32 تا. رقم 7 رقم 7 برادر 11 تا. رقم 6 برادر با 32 آش شود تا بچه و 4800 روبل داری. پفتور پفتور پیروی نر رقم را می نویسیم 1 3 پفتور اکای سلامت شو برادر رقمی 7 میگیری شیر نریونه رقمی 7 اکای سلامت شو میگیری براد
اکای اوپل در رقم 7 بنویس سندور اکای اوپل 600 روبل اکای سلام بچه‌ها دیر کردی بچه‌ها چه سم نپرتو اکای اوپل دادم رقم 7 برای که اکای سلام بچه‌ها برادر دایی بازی وقتی برادرای نگیریم نه وقتی ما نه وقتی شما بچه‌ها چه افیراتون پیش کنه میگم برادران نمیکنه اوخی میشینه تماشا کرده اکای سلام بچه‌ها برادر عزیزم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکای شفچه رقم 4 2 100 داره اکای شهاب رقم 5 6 2 1800 داره اکای سه برادران رقم 1 و 3 600 روبل داره اکای اوپل رقم 7 300 روبل داره برادرای عزیز کاسه میزنه شروع اینا 1800 شو رفتیم رقم 1 20 رقم 2 12 تا رقم 3 22 تا رقم 4 10 تا رقم 5 20 تا رقم 6 21 تا رقم 7 رقم 7 20 تا برادرای عزیز اینجا رقم 3 برادرها با 22 آشاوشه 1800 روبل اکای سلامتشو شیر نر برادری عزیز برادر جان 10 بار برادر میگم تا ایفیر تا پیش که بچه ایفیر تا پیش که برادرم اینا اکای اوپل برادر رقم 7 پاس کر میگیری اکای سلامتشو منو گیره که آخی اکای سلامت شو شیر نر علی عثمانو خوش آمدی اکای علی عثمانو شیر نر زنده باشی اکای شهاب برادر ای اکای سلامت شو برادر من خطابی برادر جان که ایفیر رو دگوجه من خطاب سم ایفیر تا پیش که برادر من رقم 7 خالی شد برادر دیر من ایسی بچه جان همه اکای سلامت شو اکای سورو رقمی هفته اکای سلامت شو گرفته اگر اکای سورو خوش آمدی براد رقم خالی شو میتیم تا بچه جان همه سندوره 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکای سلامت شو باید سم پارتی ها اکای سلامت شو سم تا پارتا برادر اومد 300 روبل 00 میخونیم اکای شفچه رقمی 4800 داره اکای شهاب رقم 562 900 روبل داره اکای سه برادران رقم 1 و 3 1800 داره اکای سلامتشو رقم 700 برادرای عزیز کسی میزنه شروع نر اوشوا 1800 رفتیم رقم 1 رقم 1 20 رقم 2 رقم 2 10 تا رقم 3 رقم 3 11 تا رقم 4 رقم 4 20 تا رقم 5 رقم 6 22 تا رقم 7 رقم 7 برادرها 12 تا رقم 6 برادر با 22 برادر عزیز آش شوت رقم 6 با 22 1800 روبل دوری بچه بچه آش شوت
پافتور یک سش پافتور اکی شهاب پافتور اکی شفجه اکی سلامت شو بچه اوچه کجا شدی اکی سلامت شو میگیری برادر خمی هفته یکم برادر دیگه در تیم روا اکی سلامت شو نویس پست یا می پافتور نویس شفجه گیر سلامت شو رقمی هفت برادر ها اکی سلامت شو گیرید برادر اکی سلامت شو پول تپرت بچه اوچه اکی سلوگدون همی اکی سلامت شو برادر همی رقم شگیریتی سشه نر پفتور رفته سشه برادر جون شما رو تمام اکی پردون اول نه پرتو اکی اول پول نه پرتو برادر عزیز یکم کس خطر اگریفته شم نه پرتوی اکی سلامت شو سوم پپرت برادر عزیز برادر ها لایک های بسم پپرت که میزنه میدرونی اکی شاب سراسیما نشو سراسیما نشو سوم پرت هم میکشیم اما اکی سلامت شو ابراجون سومش بیا اکی شاب جون اکی سلامت شو براجون یک یوره بچه اوچه پرت و خیاب 6-7 پرت یا 2,000 پرت بازی کردنگی برادر اکی اسیال سلام علیکم ده همه و علیکم با سلام اکی جان خوش اومدی اکی اولی اکی جون بیا اکی سلامت شو چه نه چک تا در واتساپ پرتو بچه اوچه چک در واتساپ پرتو هم چکی حضرانگی تا در واتساپ پرتو رقم ها زنی تا بله بله اکا جان زنی تا جای خالی هست نه اکای بختیار جان حالی نیست بچه اوچه حالی نیست اکای سلامت شو چه کده واتساپ پرتو بچه اوچه دویده کده کی
بعدی همی کن میشه خولی. بله بله اکا جان میشه شیر نر بازی را که سر میکنی اکا نی اکا جان همی سوما پرتوی اکای همی سلامت خون سوما پرتوی اکای سلامت شو بچه رقم تا خولی میکنم برادری عزیز پرتوی پرتو نه پرتوی برادر رقم تا خولی میکنم رقم چند های؟ رقمی هفته برادرها کی میگیره رقمی هفته یگان کس پیشکی نویسه برادر یکم مدام کسی می نویسه پیشکی آیده میتیم رقمی هفت اکای واسه برادر اخته اکای واسه سم دوره دوره یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت نداره اکای واسه جان سم تا پرتو اکای واسه سم تا پرتو شیری نر سیصد روبل دارم اکای کنی یک بین اکای واسه در راه تا پایین در راه همان نمونه کنی که واسه چند سم دارم شدت دارم اکای واسه جان نداری بچه او چه خوش رو بین بعدی واره ندادم اکای واسه جان نداری بچه او چه خیلی گم نیست اکای واسه میکشم تا شیر نرونه که نداری برادر من دیدی که یگان بردت دروغ گفتگیم بچه او چه رفتیم برادر رقم یک میخونیم بیا بخونیم میخونیم برادرای عزیز رقمی سه برادران رقم یکو سه 900 روبل داره اکای سهراب رقم 5 6 اکای شهاب رقم 5 6 2800 داره اکای شفچه رقم 4500 داره اکای واسه رقم 700 برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آشا بچه بچه رفتیم اکای واسه برادر 100 فیزه بچه بچه رفتیم رقم یک رقم یک 23 تا رقم دو 20 تا رقم سه 21 تا رقم 4 10 تا رقم 5 برادر 11 تا رقم 6 برادر 11 تا رقم 7 برادر 20 تا رقم 1 با 23 برادری از آشاتا بچه های چه 1800 روبل داری اکی کی؟ اکی سه برادران آشاتا برادر رقم 2 هفتار رقم 7 و 5 برادرای عزیز اکی واسه رقم 7 و 5 همه اکی و پر رقم 5 رقم 7 برادرای عزیز رقم 7 کی میگیره شروع نه رقم 7 اکی واسه چوکتی میگیری رقم 7 یا یکم برادر دیگه گیره
رقم 7 اکای شهاب داته. برادرای عزیز 17-18 نفریم. شیروی نرم لایک های بورگی هم میمونیم. شیروی نر یک دو سه چهار پنج شش هفت. یک دو سه چهار پنج شش هفت. یک دو سه چهار پنج شش هفت. میخونیم. اکای شفچه رقمی 4200 روبل داری. اکای اوپل رقم 500. اکای 3 برادر رقمی 1 2100 روبل داری. اکای شهاب رقمی 627 900 روبل داری. برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نروش شو. رفتیم رقم 1. رقم 1 21 تا. رقم 2. رقم 2 20 تا. رقم 3. رقم 3 10 تا. رقم 4. رقم 4 برادر 22 تا. رقم 5. رقم 5 30 تا. رقم 6. رقم 6 20 تا. رقم 7. رقم 7 21 تا. برادر رقم 5 برادر بسیح آش شود. برادر 1800 رو دیگه داری. اوپی خیلی شفچه پفتور 4 شهاب 62 پفتور پفتور. کسی برادران اکای اوپل برادر اکای اوپل پفتور رقم 5. رقم 7 کی میگیره شیروی نه. رقم 7 خولیه. رقم 7. رقم 7. رقم 7 اکای شهاب. همسیم برادران یک دو سه چهار پنج شش هفت. یک دو سه چهار پنج شش هفت. یک دو سه چهار پنج شش هفت. اکای شهاب رقم 62700. اکای شفچه رقم 4 900 روبل داری. اکای 3 برادران رقم 1 و 3 1500 داری. اکای اوپل رقم 5 1500 داری. برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آشوا. رفتیم رقم 1 11. رقم 2 22. رقم 3. رقم 3 21. رقم 4. رقم 4 11. رقم 5. رقم 5 10. رقم 6. رقم 6 برادر 10. رقم 7. رقم 7 برادر 21. برادرای عزیز رقم 2 برادر با 22 شود. برادر عزیز 1800 روبل داری. هفتور 4 هفتور اکای شهاب
برادرای عزیز رقم ها را می نویسیم. شیرای نر اکای سه برادران، اکای سه برادران رقم 3. اکای آپل رقم تا بنویس. اکای آپل می نویسی و نمی نویسی بچه چه رقم تا دیگه کستیم یک پاس. رقم 1 برادرها کی میگیره؟ رقم 1 و 3 پفتور 1 و 3 اکای آپل. رقم 7 کی میگیره شیرای نر؟ رقم 7. رقم 7 برادرها خالی رقم 7 کی میگیره؟ رقم 7 اکای شهاب رقم 7 هم میگیری. اکای شهاب رقم 7 هم اکای شهاب میگرفتن نویس چه نه رقم اوپل رقم چند میگیری؟ 1 3 او اکای سه برادران رقم 3 شدروما 1 اکای اوپل برادر رقم 1 و 3 اکای سه برادران رقم 3 شده در آمدگی. رقم 5 خالی رقم 1 و 5 اکای اوپل 1 و 5. یک دو سه چهار پنج شش هفت. یک دو سه چهار پنج شش هفت. یک دو سه چهار پنج شش هفت. اکای شیفچه رقم 4 600 رو بلداری. اکای شهاب رقم 6 2 7 900 رو بلداری. اکای سه برادران رقم 3 1200 رو بلداری. اکای اوپل رقم 1 و 5 900 رو بلداری. برادر عزیز کسی میدم شروع نه 1800 رو بل آشا برادر 100 فویز اکای اوپل 100 فویز براد. رفتیم رقم 1 12 رقم 2 10 رقم 3 رقم 3 20 رقم 4 رقم 4 20 رقم 5 رقم 5 برادر 11 رقم 6 رقم 6 10 رقم 7 رقم 7 برادر 11 برادرای عزیز ایجاد شیرای نر رقم 3 20 رقم 4 20 برادرای عزیز رقم 3 و رقم 4 برادرها وعده کرده کسی خوشمند 900 روبلی بدرویه. رقم 3 و رقم 4 برادرها 20 ده وعده کرده کسی خوشمند مرحمت 900 روبلی بدرویه بچه اوچه. می نویسیم برادرها وعده می نویسیم. نه 100 روبلی برادرها وعده. هیچ که نیست کشش وقت نگیر شفچه اجاد کن درون شیروی نر گم نیست که شفچه گم نیست ساور جون چی وعده کردگی اکای ساور جون شیر نر چیه میگی بچه او چه نفهمیدم 2 5 اکای اوپل اکای اوپل اگه 900 دیگه پارت بود اکای اوپل جان 900 روبل دیگه پارتو بچه او چه اکای واسه رقمی 2 اکای واسه جان رقمی 2 را گرفتگن اکای واسه شش گیر گفته شش گیر تمام اکای واسه رقمی 2 را گرفتم بچه او چه یگان رقمی دیگه را بگی برادر عزیز رقمی 7 1 خالی ای
اوکی 900 اومد. اکای حسین 100 روبل آمد. اکای حسین چی هست؟ برادرای عزیز رقم 2 رقم 7 اکای دیما رقم 1 مدته تمام اکای شهاب رقم 1 اکای جمعه کی بود از اومد اکای اوپیده اومد نفسد اکای حسین ندر اومد اکای حسین ندر اومد رقم اکای حسین ندر اومد اکای دیما نزد اک می پرتون اکای شهاب جان براجان حوزی پرتا بچه ها چه اکای شهاب دینه بده اکای برادر اکای شهاب جان پرتا بچه ها چه برای که برادر اکای بازی را برادر باوی نکنیم شیرنر سوکتا برادر گم بشده برادر عزیز سوکتا من امجا همش نویسونده اسم گم بشه بچه ها چه جان پرتا برادر عزیزم میشه میزنه آش شوه انر اکای میشه خشمدی آمده بچه ما یکم بار بازی داریم اکای شهاب جان برادر گب در یکم بار دیم بار نمیره بچه ها چه پروت سوکتا گم بشه برادر عزیز خیلی گب نیست اکای شهاب مینوس که اکای شهاب برادر بعدی بازی پرتو بچه ها چه گب نیست های پروت سوکتا و گم میکنیم برادر رقم 7 اکای دیما سمتا پرتو اکای دیما سمتا پر کسی نداره از من اکای دیما این پرتیا تمام اکای شهاب اکای اومد دارم پنجه اکای دیما برادر رقم دا مدروی اکای دیما علیو لبای تقا جان سلام علیکم اکای دیما اکا جان ما فهمیدم سینه نکیم اکا جان و رقم پرش لگه بچه اوچت شما خبردار نمیکنه که مورا که مقصد کدام رقم اوجه اکا جان اخ شما دادگی اخی ما اگه جان میدونم شما کدام رقم میگیره اکای عزیزم شما میدونه که مورا خیلی رقم پرش لگه اکای دیما رقم چنده رقم دیما رقم 7 اکای دیما برادر اخته اکاسین تمام رقم 7 شما اکای دیما سمشو نپرفته تمام مایلش بله اکای حسین بنویس همه دیگه اومدگی اکای حسین اومدگی این 700 روبل 00 اکای حسین 300 روبل دور نویس 300 روبل برای کی ابو پرفتگی بودی کرگی نیسته برو رقمی 900 روبل اکای شوخه خش اومدی اکای جان همه باره بدک باره ده همه در اومد دو رقم باره بکن اکای شوخه جان همه برای جان دواره در اومد اخی رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم کدام از ما اکای شفچه رقم 4 600 داره اکای حسین رقم 7 300 روبل داره برادرای عزیز شیروی نر کس میزنه برادرها 5700 روبل آش باشه بچه رفتیم رقم 1 20 رقم 2 10 تا رقم 3 20 تا رقم 4 10 تا رقم 5 20 تا رقم 6 20 تا رقم 7 20 تا رقم 8 20 تا رقم 9 20 تا رقم 9 20 تا رقم 10 20 تا رقم 11 20 تا رقم 12 20 تا رقم 13 20 تا رقم 14 20 تا رقم 15 20 تا رقم 16 20 تا رقم 17 20 تا رقم 18 20 تا رقم 19 20 تا رقم 20 تا رقم 21 20 تا رقم 22 20 تا رقم 23 20 تا رقم 24 20 تا رقم 25 20 تا رقم 26 20 تا رقم 27 20 تا رقم 28 20 تا رقم 29 20 تا رقم 30 20 تا رقم 31 20 تا رقم 32 20 تا رقم 33 20 تا رقم 34 20 تا رقم 35 20 تا رقم 36 20 تا رقم 37 20 تا رقم 38 20 تا رقم 39 20 تا رقم 40 20 تا رقم 41 20 تا رقم 42 20 تا رقم 43 20 تا رقم 44 20 تا رقم 45 20 تا رقم 46
رقم 5 20 تا. رقم 6 11 تا. رقم 7 برادرها 21 تا. رقم 7 برادرها 5700 روبل. رقم 1 آش شوته با 21 بچه چه آش شوته. آش شوته برادر. اکای کیه 5700. اکای حسین آش شوته. رقم 7 برادر 21 5700 آش شوته. رفتیم برادر رقم ها را بعدی برای کسی کدام رقمی را می نویسد. هفتار شفجه 4 265 اکای شهاب 265 اکای کی حسین هفتار رقمی 1 و 3 را کی میگیره شیروی نر رقم 1 و 3 اکای اوپل رقم چنده اکای اوپل جان برادر هفتار گفتن نمیتونه 1 و 3 موندگه اکای اوپل 1 و 3 بعدی واره برادرها کسی کدام رقمی را گیره رقم 3 اکای و 3 اکای اوپل رقم 1 موند اکای اوپل رقم 1 نویس دیگر گیر محمود شده اوپل رقم 1 اوپل رقم 1 اکای اوپل رقم 1 برادرای عزیز قرطه را میکشیم نه اکا جان واره نیست اکای بوسه اکای حسین برادر عزیز اکای شما رقم 7 قدی 5700 سمزد اکا جان با 300 دیگه داشته 6000 در دست ما پول داره رقم 7 حالی گرفتگی با برادر رقم 7 میگیره یا نمیگیره مقصد که شما در افیر نمی نویسه هفتار نویس میگه فقط با زنگ رقم 7 میگیره بو همه اکا جان 5700 دیگه داره شهاب 1800 شو 1800 بود اکا اومده گل باید از نچ اکای واسه جان سوم تا پرتو کسیم نداره بو نداره اکای اوپل اکای واسه برادر سموتون پرتو خشیروی نر رفتیم اکای شهاب گاب نیست برا جان ولی یاد اکای اوپل قطعی اکای واسه سموش بیا اکای اوپل قطعی اکای واسه اومد سموش اکای اوپل جان ختم برادر تیستا گراد می پرتون کش گاب نیست اکای اوپل جان برادر منم میکشم شیری نر اکای اوپل جان تیستا پرتو 301 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکای شفچه رقم 4 300 روبل داره اکای شهاب رقم 265 00 اکای حسین رقم 7 5700 داره اکای واسه رقم 3 00 اکای اوپل 300 روبل می پارتی اولی برادر از رفتیم رقم 1 11 رقم 2 22 رقم 3 21 رقم 4 10 رقم 5 10 رقم 6 22 رقم 7 20 برادرای عزیز اینجا شیروی نر رقم 2 22
رقم 6 22 برش دیگه برادرای از رقم 2 رقم 6 یگان خوشمند باشه برات مرحمت بدروه مردم ایسار با پیش زنده باشین لایکا قبیلین زنده باشین اکای محمد خوش آمدی اکا جان خوش آمدی شاخه 3 و 4 وره 3 و 4 5 اگه اکای شهاب گفته اوپل 1 و 3 اکای اوپل جان برادر اکای اوپل رقم 3 را گرفتم شفچه بره اکای شفچه رقم دا میدروی برادر اکای شفچه بره رقم 3 پافتور اکای کی اکای شوخه برادر عزیز رقم دا حالی پافتور در آمده سین اکای واسه رقم 3 پافتور اکای شفچه رقم 4 اکای اوپل رقم چند بود رقم اکای اوپل رقم 1 دا میدروی بعدی واره پافتور تمام 1 و 7 1 و 7 اکا یا دماغ است برادرو یا دماغ یا دماغ برادرو عزیز یا سکون است شروع نار اکا حسین رقمی 7 دا وارش لگه میدروه رقمی 7 7 اکا حسین بنویس رقمی 7 شده مایل شکل شفچه وارد پاست کسی پرتی از ما اکای بوس اولی بستو اکای شوخ ابراجون رقمی 4 برادر خولی رقمی اکای اوپل رقمی 1 3 3 و 4 ای برادرای عزیز یا چیگون تا همو اکای اوپل برادر نویسه رقم 1 شا میگیره یا تیم را و دیگون کس اکای واسه رقم 3 بود اکای واسه در رقمش در اومد 3 مارا تمام اکای واسه رقم 1 4 دا کی میدرو 1 4 برادر رو 1 4 خولی های کدوم واش دیگه رقم 3 و 4 1 4 اکای شوخه تمام خاطر را میکشید نیستم بیا مراد نجوم رقم 7 اکای حسین 900 روبله من نیستم کسیم ندارم 2 6 وارش بود هر با 50 درون اینجا حالی که در اومده 5 شما بود درون 5 در اومده تغریه تمام اکای شهاب تمام اکای شهاب اون 900 فرد بود 1200 جمعه بگ اومد جمعه کدام میشه اکای کیه اوپل اوپل نه دوران برده ندارم اون نیسته است یعنی 1200 شد اکای شهاب 300 فرد اکای شهاب جان 300 روبل دیگه اکای شهاب بعدی باره میپرتم میگه اکای شوخ سون تا پرتو اکای شوخ اومد اکای واسه جان سون تا پرتو اکای واسه اکای واسه سون تا پرتو آیلند در آمده بیوم تمام اکای واسه جان آیلند در آمده با شیر نر تمام بچه بچه همین سونی اکای واسه که اومد سر میکنه
اکای واسه اومد بابای واسه سلام علیک سودی خوبی بچه تمام اکای اوپل برادر عزیز اکای اوپل سمت برادر عدل ننویسوندگیم اکای اوپل زنده باشی 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونی اکای شوخ رقم 1400 اکای شهاب رقم 25 900 نپرتو اکای حسین رقم 7800 دوره اکای واسه رقم 300 برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر اوشا بچه اوچه رفتیم 5700 روبل برادرای اوشا رفتیم رقم 1 رقم 1 10 تا رقم 2 رقم 2 11 تا رقم 3 رقم 3 20 تا رقم 4 رقم 4 20 تا رقم 5 رقم 5 برادرها 21 تا رقم 6 رقم 6 برادرها 21 تا رقم 7 رقم 7 برادرها 20 تا برادرای عزیز رقم 5 و رقم 6 برادرها 21 تا بهره کردن شیرای نرمانه 21 رقم 5 و رقم 6 کسی خوشمنده مرحمت برادرها وره ده بدروی رقم 5 6 وره 4 وره رقم کنگل کوای از ما بلیت متیدم سپاه 2800 روبلی برادرای عزیز 2800 روبلی کسی میدرو مرحمت رقم 3 اکای واسه شوخ 2800 میشه بله اکای واسه اکای شوخ بله 2800 شاب ما واره نمیکنم نمیشوه چه میگه نمیتونه که رقم اول میگم اکای شهاب برادری عزیزم اکای شهاب مده زنگ زن یه بار مده زنگ زن برادر این مردکا سون داده در اومدین در وره چخه برادر این با وره شلگه بچه اوچه نمیتونی برادر رقم تا پس کنی برادر عزیزم برای که این مردکا میگه سمی ما گردون ما کجا گردونم تیم دایو وره نمیکنم نمیشوه اکای شهاب برادر عزیز در یگان جای خیلی نیست براجون بازی آنلاینی برادر اگر یگان جای دیگه در بازی کرده باشی ممکن بازی ما در بچه اوچه در لبای وره کسی وره کرد اگر برادر ها اتکس نه سما دودا میتونم تا تمام اکای شهاب جان زنده باشی شیر پلنگ 2800 اکای شیراوغان اومد شوخا بگوسه بگوسه اومد اکای واسه میدرو تمام برادرای عزیز یگان خوشمند دیگه نیست شیرای نر اکای شوخ آمدک بله اکای جان آمدک اکای خیلی سین هیدی ما برون در رفته دیگه برادرای عزیز موسا رقم 1 بگیر میزنه کدام رقم 1 بگیر میزنه حسین در تلفن کمه اکای حسین تلفنشو نگرفته سر برادرای عزیز نه هم نویسوند
تقو رقم وارش اگر رقمی چند میگیری 2800 روبلی 2800 دو نمیگیری دوا گرم نیست معلش نمره کارت پارتی تقو معلش دوا کار میگه اصلا اکای شوخ نه پارتا بود اومدگی اکای شوخه اکای شوخه پارتم بشه و سجدی می پارتم یه ترک رقم چنده میگه اکای شوخه جان بچه او چه نفهمیدم خطشیر نر اکای شیر اوغان اومدگی 2800 یا اون رقم دیگه میگیرم رقم چنده میگیرم اکای شوخه با یه رقمی دوره تمام برادر 2700 پارتو اکای شوخه رقمی 71 دگان خوشمن است کارت را میکشم رقمی 71 شوخه 14 فروندم رقم 42 گرفت 42 اکا جان رقمی 42 برادر اخیدت بچه او چه کشش ورا تمام میکشم اکای شوخه برادر سمش بی اکای واسه سمش نامده رقم چنده گرفت رقمی 3 برادر خالی میکنم اکای واسه سمش اومدگی نیست اکای واسه جان سمت نامده برا جان رقمی 2 4 5 6 اکای واسه میدروی برادریون نمیدروی رقمی 3 دا اکای واسه اومد رقمی 3 دا اومد اکای واسه هم برادر اومد سمش اکای شیروغان هم اومد صدر بود خزو اکای واسه جان 3 اومد برادر تمام دو سه چهار پنج شش 2 3 4 5 6 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 اینم جمع ایستا سو میکنیم برادرای عزیز کسی میزنه 12000 تومان آش باشه 12000 روبله برادرای عزیز کسی میزنه آش باشه کسی میزنه برادر 12000 آش باشه بچه بچه رفتیم رقمی 2 میخونیم بیا برخونیم اکای شهاب رقمی 5 6 900 روبل میپرتو اکای شوخ رقمی 4 2 100 روبل میپرتو اکای واسه رقمی 3 0 0 کسی میزنه برادر آش باشه بچه بچه برادر اکای شهاب جون یه رقم نگرفتیم برادری عزیز 2800 برادر عزیز 2800 ما یه رقم نگرفتیم برادر 2000 گرفتیم رفتیم 13 نگفته سای 23 رفتیم برادرای عزیز اکای شهاب فهمیدی بچه بچه اکای شهاب نویس برادر خط اجرا دارم تمام رفتیم خوندیم یه بار دیگه میخونیم اکای شهاب رقم 5 6 900 روبل میپرتو اکای شوخ رقم 4 2 100 روبل میپرتو اکای واسه رقم 3 0 0 برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آش شوه 12000 روبل رفتیم رقمی 2 11 تا
رقم 3 10 تا. Usta nishon bده. رقم 4 20 تا. رقم 4 برادران 20 تا. رقم 5 11 تا. رقم 6 رقم 6 هم 11 تا. برادرای عزیز شیرای نر اینجا برادران رقم 4 برادران با 20 تا آش شوشه 12,000 روبله آش شوه. رقم 4 با 20 تا. پرتوش اکا جون 12,000 تمام میپرتم شیری نر میپرتم 11,900 بچه اوچه اوپل رقم 2-3 4 پفتور شفچه رقم 2-3 شوخ اوه تمام. اکای شهاب جان 900 روبل برادر خود نپرته. اکای شهاب رقم نمیگیری؟ ادامت رقم رو موندن گیر پلی اکای حسین. Akay shoha. همی اکای حسین ایکو چند دورا؟ Hast akay nemat hast akshomadi barodar raqam 1 5 6 7 qo'lyapti. Akay ki? اکای کی؟ حسین. Akay Hussein 482. برادرم بنویسیم رقم 1 5 6 7 qo'lyapti. Akay Shahab raqam nimiگیری برادر؟ شوخه 5 6 گیر میگه. 4800 5 6 هفتم گیر میگه. هفتم گیر. رقم 1 کی میگیره؟ رقم 1 رقم 1 Akay Mehrab 300 روبله 1800 روبله. خط نشه. Akay Mehrab 300 روبله 1800 روبل بگیرشه. برادرها رقم 1 کی میگیره نویسه. رقم 1 برادران موندگه شیرای نه. اکای کی جا نال میپرتم تا اکای کی یا دماغم پلی مردم روی که ایستم. اکای شفچه باسه ما دست را زبون از براتو. اکای شوخه اکای اینه اکای شفچه گفتم اکای شفچه بخشیش برادر اکای شوخه را گفتنیم اکای شوخه واتساپ دا بنویس برادرای از رقم 1 کی میگیره رقم 1 اکای شفچه اکای شیروانه اون شفچه بوده Akay واسه سوم تا پارتو برادرها رقم 1 qo'lyapti کی میگیره. اکای شیروان اکای شهاب برادر کجا شدی بچه های اوچه است 900 پرتو برادر Akay nemat چنده میگیری برادر نویس. یک دسته ته. تمام akay اوپل اختا یک دسته تمام. Akay واسه پول تا پارتو برادر عزیز سه دکی. Akay واسه سه اختا برادر سه اختا سوم تا پارتو. Akay واسه
اوکی تمام اکای واسه داون شستری بگه کن اکای شیراوغان سمت پافتم را شیروان اون اکای شوخه تمام اکای کیم پرتیه اکای واسه پاسه بینا اکای واسه هم 300 روبل یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت اکای شفچه رقم 400 اکای اوپر رقم 1 2 3 300 روبل دورا 300 روبل دورا اکای شوخ رقم 5 6 7 00 اکای واسه رقم 3 00 برادرای عزیز کسی میزنه شروع نرو شوا 1800 روبل رفتیم رقم 1 21 تا رقم 2 10 تا رقم 3 12 تا رقم 4 20 تا رقم 5 20 تا رقم 6 22 تا رقم 7 10 تا برادرای عزیز رقم 6 برادرها با 22 شما برادر عزیز 1800 روبل دوری برادرای عزیز ایس برادرها برادا مقصد سما کگ نده همین برادر مقصد ما اکای شهاب من امجاری گفت که برادر ما در باور نداری سوسو من همین رفت اکمون بخپ دم 900 روبل خاطر رفت برادر 900 روبل نپاپتای اکای شهاب براجانی مردکی نمیشه بچه اوچا 6 7 همینجا باشی برادر گپی مرا فهم بچه اوچا برادر تو مرا گفتی برادر موند من موندم رقمه باید تسم تا پرتوی کشیر نه شفچه پافتو رقمو را برادرم می نویسیم شیرای نر نه که شاب در واتساپ نیستم یک دو سه چوب اکه اوپن نیست اکه اوپن بینی یک دو سه گرفتم اخی بتایسته نه اخی باید بگیریم گرفت پافتور تمام خاطر کشم کی باید پارتیه اکای اوپن پارتر باید 600 دیگه اکای شیرچه پارتر 300 دیگه اکای شیرچه 600 پارتر اکای شیرچه 300 می پارتر اکای اوپن 600 اولی شیرچه نه با نمیشم شد می برادر سمو هم می پارتویم اکای شیرچه به نام غالب خودت لیاکه تمام خیلی نه تمام چند آمده
600 اومد. اکای اوپل. ها؟ اکای اوپل نامونه. اکای اوپل 600 دیگه پارتو برادر. برادر شما را تیسش پارتو شیر نقطه کسی مخواه. بازی خلق میکنه نه؟ از روز فرد اومد. اکای شیفچه. از روز سال اومد. 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکای شوخه رقم 5 اکای شوخه رقم 5 6 7 900 روبل داره. اکای شپچه رقم 4 600 روبل داره. اکای اوپل رقم 1 2 3 600 روبل داره. برادر عزیز کس میزنه شیروی نر او شوه 1800 روبل. رقم 1 20 رقم 2 11 رقم 3 21 رقم 4 21 رقم 5 20 رقم 6 20 رقم 7 12 رقم 3 و رقم 4 برادرها وعده کرده 21 ده. رقم 3 رقم 4 900 روبلی 56 وعده. اکای کی؟ اکای اوپل جون اومده گه. برادر برادرها کسی خوشمنده 900 روبلی بدروید. رقم 2 اوپل اوپل اگو پارتو 300. چند دیگه؟ اکای اوپل 300 دیگه پارتو. اکای شهاب 1 2 اکای شهاب سمت پارتو بچه اوچا برادر سمت پارتو 1 و 7 اکای شهاب اینا 1 و 7 سمت پارتو برد. خوش آمدی اکای شهاب یه بار دیگه برادر سمت پارتو براتون. حاضی تمام حاضر میپرتم تمام کسیم نداره آدم اکای شهاب قطعی اکای اوپل شهاب چند گیری؟ 1 1 و 7 یه برادر آمد اکای شیروان رقمی 900 آمد. رقمی چندش در اومد؟ اکای یوای چی؟ 5 6 در اومد 900 رو پارت افتاد. داشت 900. هم داشت اکای اوپل اگو 300 دیگه پارتو. میپرته بازی میپرته میگفت. اکای شهاب چند زو قدر روی؟ اکای شهاب 900 اکای شفچه تمام. اکای شفچه سخن که خودت 2700 اومد اکای شهاب بفکرم 2700 تمام تو گوره نول بوده؟ نول 900 هزار گوش کده سم تمام گاب نیست کیا؟ گاب نیست منش اوپل کیا؟ نه اکای اوپل هم اومد. تلفن خطیت نیست نیست بی بیشتر فرمود
اکای اوپل 300 روبل مینوس پول. مینوس کنم؟ میگه تلفن زنگ گفتن دو دست از بربان میگه هوای میگه 300 روبل مینوس. برادرای عزیز تست کشش تمام اکشه ها برادر منم میکشیم پروسا برای شما برادرای عزیز یا الدرش که گفتن بیشور شا گفت اکای شفچه ما سخنی اوی زمین در نموندیم شوریدیم شا پنج دور هفتصد دو رقم واقع ترگه 5700 کسی زنه میگیره. یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت میخونیم. اکای اوپر رقمی 3 و 2 300 روبل میپرتو. اکای شیفچه رقمی 4 600 روبل دوره. اکای شاخ رقمی 5600. اکای شهاب رقمی 1700. برادرای عزیز شیرای نر کسی میزنه 5700 روبل بچه بچه آش دوشی رفتیم. رقمی 1 20 رقمی 2 22 تا رقمی 3 21 تا رقمی 4 10 تا رقمی 5 10 تا رقمی 5 رقمی 6 رقمی 6 برادرو 11 تا رقمی 7 رقمی 7 برادرو 22 تا برادرای عزیز رقمی 2 و 7 برای رقمی 7 22 تا رقمی 2 هم برادرو 22 تا برادرای عزیز کسی میدرو 2800 روبلی مرحمت رقمی 2 و 7 برادای رقمی 2 و 7 واره شیروی نر کسی خوشمند 2800 روبلی مرحمت 5 واره شفچه بادی واره دو پاس تمام. برادرای عزیز چورا گیر بادی واره میپرتم تمام. اکای کی برادر دیگه برادر جان قرض نمیتیم شیری نر اکای شاب جان بخشش بچه اوچه حاضی زد جانجول کر شیف ممکن تو دای فیر وای تماشا داره میگه که چوا قرض دودستی قرض نته میگه بخشش اکا ورای اشنو بله اکای ماستر ورای پس اکای ماستر براجان ورای فاروق سلام علیکم و علیکم السلام اکای فاروق اکای شوخ برادر سمت پارتو 2800 شوخ 5 گیر نمیشه بله 2800 برادر 2800 کسی میدرو مرحمت نه اکا جان نه اکا 5700 پلای اکای شوخه 5700 پلای حساب کو 2800 میشود تمام 100 فویز اکای اوپل بعدی باره کدام رقم خولیه اکا جان حالی نمیدونم بچه های اوچه حالی نمیدونم برادری عزیز رقمی 4 اکای شیفچه گرفتگی بفکرم بچه چند بوره گرفتم
پارت افتم کو اکای شهاب جان برادر بیا برادر عزیز ریسکی پارت بچه و چما تای گاب دانم شدنار برای که ما دانا نمیفوره پرابلم ایزیوتی برادر او کلان او یای برادر مرا گفته ساکید پول پارت افتم بواره کاش با هم خاطر برادر جان بخشش خودت میپرسم سم تا پارت و قاطر میکشم برادرم منویسین 2800 رقم 1 3 آمد 4 6 میگیرم بعدی برای اکای شافچه رقم 4 برادر رقم شافچه درآمدگی های رقم 4 بعدی برا میگیره اکای شهاب جان چیکار کنیم اکای شهاب قرطر اکشون برادر یا می پرتوی اکای شوخ آمد 10000 کشوش روا کشوش روا تمام اکای شهاب گاب نیست برادرای عزیز یگان خوشمند دیگه نیست شیرونر یگان خوشمند دیگه نیست برادر میکشون دویو سه قرطر دربی 8400 میشه برادرای عزیز کسی میزنه 7000 روبله آش شوشه کسی میزنه 7000 روبله برادر آش شوه قرطر هم میکشیم برادرای عزیز کسی میزنه 3 قرطه ده آش شوه برادرو رقم 2 رقم 5 رقم 7 کسی میزنه آش شوه برادرو 7000 روبله آش شوه شوه چه اکای شهاب جان بخشش برادرم شوخ هفتور پسی برای ای تمام 5 6 7 اکای شوخ هفتور بده اکای شیفچه رقم 4 نویسیست چه اکای شوخ رقم بله اکای شیفچه رقم 4 شده با هفتوره 1 2 7 اکای شهاب جان برادر 1 2 3 تمام 1 2 3 اکای شهاب ده بنویس تمام برادر رو خرطه را میکشم 1 رقم 2 برادر از یک بار دیگه علرش رقمو رو گاو دارم تو رقم وای شده وای نیستوندی 2 3 بعدی برای رقمو پرش رقم با فکرم بعدی برای برادر عزیز بعدی برای برادر رو رقمو پرش اگه شیروی نه خیلی رقم 2 5 7 2 5 7 2 5 7 2 5 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 قرطه برادر منه این همجا میسته کسی میزنه 7000 روبله و شاش اکای شوخ رقم 5 6 7 بولوگی هایم اکای اوپل رقم 2 300 روبل میپرتوی اکای شوخ رقم 7 0 0 اکای شهاب رقم توغری هوای نویس برادرای عزیز یک بار دیگه میخونم اک برادرو یک بار دیگه میخونم اکای اوپل رقم 2 300 روبل میپرتو اکای شهاب رقم 7 0 0 اکای شوخ رقم 5 0 0 برادرای عزیز کسی میزنه شیرونر 7000 روبله آشه آشه بچه بچه رفتیم رقم 2 11 رقم 2 11 رقم 5 رقم 5 20 رقم 7 رقم 7 12 رقم 5 برادرو با 20 آش شوت بچه اوچه رقم 5 اکی های اکی 7000 روبله آش شوت برادر عزیز آش شوت
5 6 7 1 2 3 4 اکایش فرخ اوشا برات برادرای عزیز اکای شهاب راجون رقم های 1 2 3 را میگیری بچه ها چسم تا پرتو 7000 روبله اکای شو خدا نیسوندی هزار روبل اکای کی اومد شهاب 1800 اکای شیفچه دورم قرطه را میکشیم برادرای عزیز بیست چای 20 اچکای زور بده او اکای شوخه 20 اچکای سوز بده اکا جون آمد اکای شهاب آمد دقیقه وقتا 20 سوز نه دقیقه وقتا برادر 12 سوز یک روز یک بازی برای 13000 بود 14000 بود برادر یک 12 گریف شد رقم 1 12 قد گریف برادر میکشیم همه رقم ها گریفتگی نه 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکای شاخ رقم 5 6 7 6 صد داری اکای شفچه رقم 4 300 داری اکای شهاب رقم 1 2 3 900 داری برادرای از کسی میزنه باشه اکای حسین برادر اگر در ایفیر باشه شیر نر سمود آمد اگر برادر رقم خالیال نیست 300 روبل برادر از پرفتگی رفتیم رقم 1 21 رقم 2 11 رقم 3 10 رقم 4 12 رقم 5 22 رقم 5 رقم 6 10 رقم 7 10 برادرای عزیز اینجا در رقم 5 برادرها با 22800 روبل دیگه داره بچه و چاوش شود 4 هفتور اکای کی 1 2 3 اکای شهاب اکای شوخ رقمو تا چون میکنی میگیری برادر یا نمیگیری اکای شوخ اکای شوخ رقمی 5 6 7 میگیری 5 6 7 اما سندوره اکای حسین جان در افیر باشی بچه ها چه رقم خالی حالی نیست برادرم رقم خالی شما برادر جان میتیم تا 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکای شفچه رقم 400 اکای شهاب رقم 1 2 3 00 اکای شاخ رقم 5 6 7 7000 روبله دارید برادرای عزیز کسی میزنه و شما رفتیم رقم 1 10 تا رقم 2 20 تا رقم 3 رقم 5 10 تا
رقم 6. رقم 6 3 توز برادرای عزیز. رقم 6 3 توز. اکای کیای؟ اکای شوخ براجان رقم 6 3 توز برادر. یا رقم طرف مخدود پدرکه کرده میشه بچه بچه. رقم 6 3 توز. آش شوا. بازی کرات کی میکنیم؟ تمام اکای شوخ. آش. می نویسیم برادرای عزیز. رقم ها را می نویسیم. اکای شوخ یا رقم براجان پدرکه یا طرف مو دخدت برادری عزیز. اگر گیری مرحمت گیر رقم. هفتور 2 3 هفتور 5 6 7 8. این برادرها پفتورن. اکای شوخ یا رقم شده نویس. 1800 اکای شوخ اومد. اوپل رقم 4. برادرای عزیز اکای اوپل رقم 4 در درآمدگی از شیرون رگیر. اکای فاروق برادر رقم 4 اخته. اکای فاروق برادر یکم اکای فاروق نویسونده. اکای شهاب جان رقم 1 2 3 اخته. اکای فاروق برادر یکم خودت نویسوندی 4 گیر گفتی. اینا 4 برادر اخته. اکای فاروق رقم 4 اکای فاروق اصلیش. اکای شهاب 1800 روبل اومد. اکای فاروق جان سمت شمال بوری پرتو بچه بچه. اکای اوپل جان 300 روبل برادر عزیزم قداری ایمو. اکای اوپل همون 300 پرتو بچه بچه بخی. اینترنت کار کرد برادرم. تمام اکای شهاب هم رقم اکای فاروق بیان میکشیم. اکای فاروق اومد. رفتیم. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 2 3 4 5 6 7. میخونیم. اکای شوخ رقم 5 6 7. 8200 روبل داره. چی باید اومد؟ 8200 درخم گرفت. درخم گرفت. 8200 روبل داره. اکای شهاب رقم 1 2 3 900 روبل داره. اکای فاروق رقم 400. برادرای عزیز کسی میزنه آشه باشه. روی نه رفتک. اکای فاروق جان اومدگی رفتیم. رقم 1 11. رقم 2 10. رقم 3 21. رقم 4 22. رقم 5 22. رقم 6 10. رقم 7 10. برادرای عزیز رقم 5 22. رقم 4 22. وره کرگم برادرای عزیز 900 روبلی کسی جلند داره مرحمت بدرویم. 5 4. رقم 5 4 برادران ورده کسی خوشمند مرحمت 900 روبلی ورده برادران بدرویم. پنج اکای شوخ ورده میدرو 900 روبل مینسکو. 2 3 وره 2 3 اکا وره. اکای شهاب 2 3 وره. اکای اوپل اکای شهاب 2 3 گرفتگی های.
57 میگیری رقم 6 چند چند بارش دیگه 6 رقم 6 اکای شاخ رقم 6 گرفتگی برادر اخته 4 و 5 برادر 4 5 6 هم گیر فکر 6 هم گرفت اکای شاخ را به رقم 2 3 تلفن توی خیلی دوره زگروش که رفتی سه چی پیدای تلفن خب نمیتونم اینترنت ببرن باش حالش کنم خواهی بی اینترنت تلفن شد برادرای عزیز رقم 6 و 7 دقیقا خوشمند باشه مرحمت چه شوخه 6 و 5 ورده گفته اکی سینا اکی سیروجای اکی سیروج رقم 6 گرفتم تا رقم 1 گیر اکی تمام رقم 1 اکی فروخ اکی اوپل مگه 907 گیم اکی اوپل جان تمام راجان اومده باشه برادر ولی سو میکنم کیسم نداره اکی فروخ رقم 1 هم گرفت فاروق گرفت او اکی فاروق رو پارت یا چند اکی فاروق 900 روبل پارتو اکی فاروق او کی میپارتیا اکی شهاب 900 اکی شهاب 900 روبل دیگه اکی شهاب اکی سیروج برادر ختم سمت پارتو شرنر تستر برادر پارت 900 فاروق اومد بله شهاب گفتی ها او اکی شهاب جان 900 روبل دیگه پارتو بچه 4 2 اکی فاروق جان آمدگی های سمود آمدگی های اکی شوخه میدوز کردی 900 اکی سوژ رقم 7 گرفتم 4 3 2 اکی شهاب جان بچه های 4 3 2 برادر بعدی وره ای 5 6 7 7 پسد برادر نویس شما رقم 4 3 2 اکی شهاب دبو نویس اکی شوخه 70 رقم اوشه برادر ها سمو را میپرتیم شیروی نر سمو را میپرتیم خاطر را میکشیم اکی شهاب پرتو اکی جان خوب اکی شهاب جان پرتو برادر عزیز سمتا پرتو اوکی میپرتو اکی سیروج برادر ختم پرتو شیر نر پرتو اکی سیروج رقمی 7 پرتو سمتا اکی قربان سیروج اکی قربان سکرگی ما بعدی بار اکی شهاب جان برادر عزیز نمیتونم برادر جان بخشید زیاد گفتم تکو اکی جان التماس برادر عزیز حال در فیلم تماشا دوره برادر موی کلان مون حال گپ میشوه بو نه برادر حقارت محشر کرد برای وای در کار نیست برادر خودت میفهمی که برادر سه رانو حالی هم باشه میپرته بعدی برای هم باشه برادر یکی میپرته برادر عزیز برای وای من در کار نیست گپ زیادی وای ده برادر حقارت کنه وای کنه در کار نیست اکی سیرو اکی سیروت پارت افتم آمد شیری نر 900 روبل آمد اکی سیروج رقم 1 برادر بعدی وره رقم 1 موندگه بعدی وره رقم 1 اکی شهاب اومد زنده باش یکی آرام باش شعر نر شما دی برادرای عزیز کسی میزنه
نه ورش نه پنج دور 700 روبل برادرها کسی میزنه و شما ته برادران چند سن دورم ما کسی برادران میگه کسی برادران پول دورم اکای سه برادران 1200 روبل داری بچه اکای سه برادران برادری از اکای سه برادران بعد همین 5 ماه برادر تو بیا سر ما هم پول داد دفتر چمون ایسون یه شیر نه برادر پول یک کس دیگه اکای مرود اکای مرود اکای مرود من برادر 5 روز پیش بازی کرده بود 300 روبلش موندگی هوای نیست تولی تا اخرى بیا 300 روبل داره بایم برادر رقم یک موندگی بعدی برا اکای شهاب رقمای 2 3 4 گرفت رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 نشتگی اکای فاروق رقم 4 و 1 0 0 اکای شوخ رقم 5 و 6 7 و 300 داری اکای شهاب رقم 2 و 3 0 0 اکای رقم 7 0 برادر عزیز کسی میزنه شیرای نر 5700 روبل آشه باشه رفتیم رقم 1 در واتساپ بنویس میپرتم تاکای سه برادران رقم 1 11 رقم 2 رقم 2 20 رقم 3 رقم 3 22 رقم 4 10 رقم 5 10 رقم 6 22 رقم 7 11 برادرای عزیز رقم 6 و 22 رقم 3 22 برادرای عزیز رقم 6 و 3 برادرها باره کرده 2800 روبلی کسی جلن داره مرحمت بدروه رقم 6 و 3 برادر یک بیگی گفته برادر تمام یک اکای سراج افیر برای چی بریدی اکای آرام باش اکای آرام باش برای چی اکا جان جای افیر بریده من در باین برادر عزیز در باین هی خیلی برادر خیلی پیش و افیر برادر چسبید خودش برادر جان افیر چسبید برای و افیر بریدیم برادر افیر بریدیم نه افیر خودش بریده شد کرد چی اکای آرام باش چقدر بریدی؟ ایخی چسبید کو ما نایدیم شاید نیم که رفت سه با اصلا قرد کشیدیم کو واره میگه یک بگی گرفتم رقم یک گرفتم رقم 6 سراج رقم 6 ایکی میگو ایکی رقم 6 برادر ایکی بینوخی برک رگه رقم 6 اکای شوخه هیچ کم نیست هر دوشتک خشوش روا 4 گیر اکای فاروق رقم 4 گیر اوپل بعدی برد 2 4 براشی بعدی باره بعدی باره برادر رقم ها تمام شده بعدی باره تمام اکای کیمه پارتی از سماد من ریسک گفتن سمو شما بیا قرطه کشیم اکای این دوای بس موش اکای سیروش اکای فاروق بیاد اکای سیروش قطعی اکای فاروق برادر 2800 روبلی پارتی شیروی نه قرطه را کشیم اکای سیروش قطعی اکای فاروق اکای سیروش قطعی اکای فاروق برادر پارتی تسره قرطه را کشیم شیروی نه رجداد نکنیم
Акай шоха бади вара гирем та 5-6. نویستگی او بدی وره وره گفتی سر؟ بدی وره تمام 2008 دکه فاروق اومد اکای سیراج جان تسترش گیر اکای سیراج اومد اکا جان اکای فاروق اومد امی اکای سیراج پرت بیا چهار رقم 4 دربی 2 8 هست میزنه 10 روپیه اکای کبرا وره ده آخری بگوشه اکای کی رقم 6 وره ده اکای کبرا وره ده میدروی رقم 2 و 5 ده اکای کبرا 2 و 5 وره ده میدروی گب نیست چندی 2800 اکا 2800 2800 سیروج اکا بادی واره گفته تمام اکای سیروج بادی واره گفته رقم چنده؟ 1 3 قرطه ده برادرم میکشم ده 3 قرطه میکشم شیروی نر کسی میزنه او شود بله اکای فرق جان رقم 4 هم برادر رقم 3 4 6 برادر عزیز 3 قرطه وارد درومدگی شیروی نر 3 قرطه برادر بعدی واره هم رقم زاین تا بعدی واره برادر رقم زاین تا شیروی نر تمام اکای فاروق تمام میشه ولی سون رقم چند بود 3 4 6 3 4 6 3 4 6 3 4 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 قرطمانا جمعه ایسته سو میکنیم 3 ضربی 3 ضربی 2 8 کسی میزنه برادرای عزیز 7000 آش شاشه بچه اوچه رنگ هم باری پیتره بوری 7000 شاشه بچه اوچه رفتیم رقم 3 قربان وره بله اکای قربان جان وره شد برادر بگی هولی اکای کبرا برادر اوجه قرطه را کشیدم اکای کبرا اکای قربان جان برادرای عزیز قرطه را کشیدم گفتم تو نه اکای کبرا پس نویسوندی یه بار میخونیم بیا جا اکای شوخ رقم 3 اکای کدام وجوده اکای شهاب رقم 3 0 0 اکای شوخ رقم 6 7 300 داری اکای فاروق رقم 4 0 0 برادرای عزیز کسی میزن شیروی نر آش شود برادر اونجا قرطه را کشیدم 1 ساعت شد 18 دارم برای برادرای عزیز رقم 3 20 رقم 4 21 تا رقم 6 رقم 6 22 تا رقم 6 های کسی بود برادرها 7000 روبله اوشا برادری عزیز یا فهمون کیا مون نام در آمده مخی اکای قربان جان شهر نر 100% برات جان بچه و چه 100% برات پروست من انجا قریب 10 منوت شد برای اجرا داریم تمام همه سندوره
بعدی برای همه زن چی دیگه اخی؟ بعد برای همه زن اکای شوخه جان برادرای عزیز همه رقم ها را گرفتگی هم برادرای عزیز همه رقم ها زنگ تای اکای شوخه رقمی اکای شوخه بود رقم 6 اکای شوخه هاش شوات ابرا جان 7000 روبله دوری اکای شهاب بگو 900 پارت بگو اکای شهاب 900 روبل پارت برادری عزیز اکای سیراج جان برادری عزیز اکای سیراج جان ده همینجا یک جان 300 روبل پارت و رقم 1 ده اکای قربان جان تو رفت سه برادر بعد دیواره برادر وجه رقم ها را گرفتم اومد 900 روبل شهاب اومد کشش اکای سیراج سوم تا پارت برادر عزیز اکای سیراج رقم تا میگیری برادر نگیری تیم ده هم کس که روان رقم 1 وای که رقم 1 ریسک ده اون کس که برادرای عزیز رقم 1 خوله رقم 1 کی میگیره اکای کابرا رقم 1 اکای کابرا رقم 1 گرفت اکای کابرا براجون رقم 1 آشا کابرا یکم نویسون برادرای عزیز اکای کابرا سم تا پارتو سم داره اکای کابرا نه من نویستم اخی اکای نه اکای جان من جان نمیکنم برادر نه اکای قربان جان این اکای کابرا یکم این برادر اکای کابرا با اکای قربان های اکای قربان جان برای ما همه شما برادرای یکی همه یک برادرها برای ما اکای قربان جان یکم نسون یک با کی میزنه کی فرق چی میگه یک با یک میزنه اکای فاروق برادرای عزیز مقصد یک با یک نه خواه برادرها تا 500 روبلی کنم 500 روبلی زنه من 500 روبلی راضی باشه 500 روبلی پلی کروگ میزنه خواه 1000 روبلی فرق نداره اومد 1200 روبل اکای کابرا اومد اکای کابرا 1200 اکای قربان دست 1200 روبل بنویسد دیگه قربان ده اکای قربان فروخ ما میزنم چندی وی 3000 یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت دو سه چهار پنج شش هفت اکای کیا سیراج پارت اکای سیراج اکای سیراج نه اونده وقتی اکای کی بود دیگه اکای قربان 900 گفتی اکای قربان بانومی کی گوه کی اکای سیراج اکای سیراج بانومی کی رای کرگی برادر تیمادر رقمی کی کار میکنم گاب نیست اکای قربان جان زنده باش میخونیم اکای سیراج بانومی کی رای کرگی برادر روبل داری اکای شهاب رقمی 432 00 اکای کابرا رقمی 1900 روبل داری برادرای عزیز کسی میزنه شیرون نر آشوا 1800 روبل رفتیم رقم 1 12 رقم 2 10 رقم 3 20 رقم 4 11 رقم 5 10 رقم 6 11 رقم 7 21 رقم 7 برادرها با 21 آشا شیر نه رقم 7 با 21 1800 روبل آشا تا کی اکای شوخ آشا یا اکای شوخ چوتا دستش ایرود برامت که است ها یک کور بر پفتور پست رقم 2 3 4 کی میگیره رقم 2 3 4 خولیه 2 3 گیر اکای فاروق
رقم 3 قربان. رقم 4 اکای قربان. رقم 4. رقم 4 اکای کبرا بود. اکای قربان جان قفا موندی برادر. رقم 4 اکای کبرا گرفت. تقوا جان افی داشتگیم با خدا تلفنم بزوکه نایدم زنگ زنتونه. اکای کبرا دا بنای سواشم. چند اکای کبرا دا نگیش؟ اکای فاروق 600 روبل آمد. اکای کبرا یک چوره. اکای فاروق 600 اومد؟ اکای قربان جان با خدا اکا جان با خدا در همین کامنتر ایمای برادر عزیز برای یک قطعه حرام برادر قسم نمیخورم با خدا گفتم با برای شما که رقم 4 برادر اکای کبرا برادر نمیجا نویسون لگه شیرنر پیش های شما 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 رقم یک اکای کبرا برادر. اکای سیراج برادر با کدام نام سم ترایی کرگی نویس در کامنتاری برادر با کدام نام سم ترایی کرگی میخونیم. کدام از اومد؟ اکای شاخ رقم 5 6 7 14300 روبل داری. اکای کبرا رقم 1 4 300 روبل داری. اکای فاروق رقم 2 3 00. برادرای عزیز کسی میزنه شیرای نر اوش شود. رفتیم. رقم 1 10 تا. رقم 2 31 تا. رقم 3 10 تا. رقم 4 10 تا. رقم 5 21 تا. رقم 6 11 تا. رقم 7 21 تا. رقم 2 برادرها با 31 اوش شوته بچه بچه. اکای فاروق اوش شوته براد. 1800 روبل دیگه داری. هفتور؟ همه هفتور؟ هفتور همه؟ اکای کبرا برادر پختور هست. اکای کبرا جان 300 روبل دیگه بچه بچه پختور. 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 4 5 6 7. اکای کبرا حضور بسه دیگه اومد. برادر از میخونیم شیروی نر. اکای شوخه جان دارم نمره تا بچه و چه همین برادر همین قرطه را کشون برادر همین قرطه را کشون. رفتیم رقم 1 بیا خونیم. اکای شوخه رقم 5 6 7 13400 روبل داری. اکای فاروق رقم 2 3 1200. رقم 2 30 تا. رقم 3 20 تا. رقم 4 10 تا. رقم 5 22 تا. رقم 6 برادرها 3 توز آش شوا. 3 توز. رقم 6 3 توز. یا رقمت برادر ای طرف ما داخلت پدرکه یا رقم پدرکه تا اکی کی اکای شوخ برجان یا رقم پدرکه تا اوش شوا. 2 3 پفتور فاروق. 1 4 کبرا. اکای شوخ برجان رقمات نمیگیری یگان برادر دیگه گیره. اکای شوخ رقمات نمیگیری یگان برادر دیگه گیره. نشوخ پفتور کنی پفتور.
اکای قربان جان اکای شوخه با پفتار گرفت. اکای شوخه جان یا دمک به برادر امیق بازی را خنک نکنیم بچه ها چه بازی را خنک نکنیم برادر جان یا دمک به عجب نیست برا تا خودت پس گفتن برادر موندن میگیریم بچه ها چه 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 کی من فراموش کردی ای بچه نشو اکا جان شهر نر بیا پول شما رو میکنم برای بخدا رقم خوری نشریست اکا جان همه پفتار رخصی اکا حسین جان خودم فهمیده اکا جان نه برادر عزیز یه دقیقه شهر نر بیا اکا حسین برادر با حضرت نیم شانسون بوده 300 روبله برادر عزیز یه دقیقه شهر نر 1 مینوت 1 کلیم پروسا سیم مرا میگه با حضرت که مقصد رقم خوری نبرومده است میگه اوه اسم شکارت بیم برادران لایک های بسمان بزنی لایک چیل میکنیم برادر عزیز لایک چیل میکنی اکای اوپل میرسن اکای حسین جان رفت سمود اکای حسین برادرای عزیز از چی دیگه میگم بچه ها چه کسایی که حالی بازی ندارم برادر 6 7 14300 داره اکای فرق 2 3 600 روبل داره اکای کبرا رقم 1 و 4 300 روبل داره برادرای عزیز کسی میگن شروع نرو شوا رفتیم رقم 1 رقم 1 10 تا رقم 2 22 تا رقم 3 20 تا رقم 4 21 تا رقم 5 رقم 5 3 دما رقم 6 10 تا رقم 7 21 تا برادر رقم 5 با 3 دما برادر اوش شود تا شیر نر اوش شود کبرا رقم 4 قربان رقم 1 2 3 فروخ پفتار اکای قربان سمتا پرتو اکای قربان کسی نداره نه اکای سوژی نگه پفتار اکای قربان خوبی بیام دست بوز کرده این اکای قربان شد اکای قربان علی نه اومد و اکای گریش و اکای هیچ روز بود قربان گری قربان شروع کشون نرو رو آمد اکای قربان جان آمد با کشون نرو رو بیا پولی اکای شو خیرش بخاطرم اکای شو خیرش رو بکن هیچی اکای جان آخه چه میگه شما کیه اکای جان لایفی نامتون چه شانشون خود اکای بهرین 600 روبل و علیکم با سلام
акай шоха даватшай ман ду таяк ройку акай шоха даватшай ман ду таяк ройку шумут бародар ройкну даватшаб номер бишорай бародаджон офтанш кинай номта Labaka. Şükür meşavaka. Ke? Ha. Aha, şükür. Akay se barodaron şansın doğru. Azman. Akay se barodaron. سلام و علیکم با سلام اکای سیراج‌الدین خوش آمدی اکا جون اول بیا اکا جون بینم سه برادر من یادم اومد کوش اکا جون یادم اومد استی همین بینم برای که نام شما قفو دارم 1200 دوری اکا جون شیری نر اکا جون یاد دقیقه میسه اپهایم میتان نپارتم چون خاطر اکا جون گب نیست من تمام اکای کبرا جان سر میتین کیسون باید پرتو 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکای دماغ ننویسه برادرای عزیز جو هستای نه اکا جان نیستای اکای قربان جان رقم یک گرفتگی اکای سیراج برادر عزیزم به نام قربان سیراج اومد اگر سمت شهری نر 900 روبل دست ما داری اگر به نام قربان سیراج باشه چک تا واتساپ دا پارت بچه اوچا برادر عزیز دا واتساپ نویس گو که ما قربان سیراجم بچه اوچا سمت ابراد نم میروی میکنم برادر دا دست ما هست سمت شهری نر خلاص جون نیست ای برادر رقم تنتا چیکار کنم برادر عزیز برای اوای برادرها سم زیادی نپارتی شهرای نر تو رقم تو نگیره سم نپارتی بچه اوچا تو رقم نگیره سم نپارتی لبای علیکم با سلام اکا شکر میشه اکا جان تسترش گیره که خارطه مردم دکن سیراج اکا جان بنامی کیه همون کارتتون قربان سیراج کرده همه که سه 900 روبل نو دا ایفیر نوم شما نام اعلام کردم گفتم اکا جان 900 روبل موندگی هوای دواسه من ایسه پارتم تنال جون نیست اکا جان جای کارتا نیست سم زیادی اکا جان تو جون شما نپارتی شیر نه نه دوره اکا جان 900 روبل دوره من همجا ما زبس کرگیم دوای مالج توغره تقو جان پلی یگم کسی اونجا نمیشه گرد نیست دوای برادرای عزیز میخونیم اکای کبرا رقم 400 اکای قربان رقم 1600 روبل داری اکای شوخ رقم 567 15200 روبل داری اکای فاروق رقم 2300 برادرای عزیز کسی میزنه باشه نه رفتیم رقم 1 رقم 1 برادرای 11 رقم 2 رقم 2 21 رقم 3 رقم 3 برادرها 20 رقم 4 رقم 4 برادرها 30 تا رقم 5 رقم 5 22 تا رقم 6 رقم 6 برادرها 22 تا رقم 7 رقم 7 برادرها 20 تا رقم 4 برادرها بسیح آشوا 1800 روبل داری او فاروق رقم 2 هفتار رقم 1 قربان رقم 4 اکای کبرا گجادی اکای کبرا رقم 4 اکای کبرا همش هفتار نه اکای شوخه جان برادر تا پس ننویسی برادر خودت پفتار موندن میگیرم خودت گفتی که برادر رقم من نپرسیده پفتار موندن گیر گفتی برای اول پفتار موندن میگیریم شیری نه
Akay Faruk ham 600 parto. یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت. اکای فرخ جان 600 روبل پارت شیرین نه اومد اکای فرخ میخونیم. اکای فاروق رقم 2300 اکای قربان رقم 1 300 روبل داره. اکای شوخ رقم 5 6 7 14300 روبل داره. اکای کبر رقمی 4500 روبل داره. برادرای عزیز کسی میزنه شیرینر آش شود. رفتیم رقم 1 گاب نیست. اکای شیر شوخ زنده باشی برادر. رقم 1 20 رقم 2 20 رقم 3 رقم 3 12 رقم 4 11 رقم 5 رقم 5 21 بابای کی اثر عراق ختم نشگن نمره واتساپ دبر بالا ذکر کرده رقم 5 21 تا اکای بابا یادم است ما رقم ها را خونم بچه و چت را باب نمولم پشت کتا. رقم 6 11 رقم 7 20 رقم 5 برادرها با 21 و شاه برادر 1800 روبل داری. رقم 5 21 تی اکای کیه میگم تمام نمره تبته ای بچه اوچا اکای بابا نبی تجه برادر عزیز مختاول حقورت نکریم. برادر جان گفته که مقصد اگر مرا گفته سباشی بچه اوچا نمره ما دبری بالا ذکر پیت کرده شیر نر من اینجا با هسته تا دواتسای ما زنگ من خطیت راز براد میکنم. اگر تو گفته و غیره داشته باشی در نمره ما زنگ بچه اوچا در اینجا حقورت نکن برادر. اینجا جای خوب نیست برادر. در اینجا اپا و خواهرها هستن برادر عزیز خوب نیست. من همه تونم مال تو را گیرم در گفتم وای کنمونه که برادر در اینجا اپا و خواهرها ای بای شیرینر برای در کار نیست برادر. خود در اپا و خواهر داشته باشی برادر میفهمی که در اینجا جای حقورت نیست بچه اوچا. 4 5 6 7 کور پفتور رقم 1 قربان پفتور پفتور همه پفتور علمات بلوک سرنوی حالی برادر جان بلوکش میکنیم نباشم همون برادرم. رفتی اکای کی جان اکای بابا رفتی برا جان برای که جای اپا و خواهرای هم میدورن اینجا برادر در کار نیست. بعضی اپا و خواهرای هستن که مقصد و نامی شوشون قطعی نامی برادرشون قطعی اینجا میدورن بچه اوچه برای اوی در کار نیست برادر. حقورت گفت داشته باشی برادر مردکی گفت زن خویی بحثای من زن من قطعی مردکی را از بیراد میکنم. رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 اکای فرق جان برای چای و چه باسون پرتو شیرنر ننویسیم برادرو نکن بلاک بیست جواب تا در گپت عمیقا مردک بود. نکن بلاک بیست جواب تا در گپت عمیقا مردک بود. چی میگم؟ اکای قربان جان برادر واتساپ مقصد تا نفهمیدم بچه چی را که میگوی بلاگ نکشه میگی برای چی برادر بلاگ نکنم. سلام براد و علیکت با سلام اکای رجب علی خوش آمدی اکا جان. او کیرا حقورت کدک نمیدونم براد نمیدونم کیرا حقورت کرد بچه او چه من نمیدونم نکیم خواهی که هر یک کسی خداوند خودش. نکن بلاگ بیت جواب اکای قربان نفهمیم گفتا اکای فارغ جان سوم تا میپرتوی اکای فارغ سوم تا میپرتوی براتون 600 روبل بچه او چه پرتو خاطر کشون بوی کی بود نمیدونی
جواب داد گپش میره چیه خیلی کجان اگر اون مقصد گفت که در نامرات بته گفت مایا نامرای ما ابکری تنویسوندگی من اجرا بو هست مردک باشه زنگ میزنه اکی قربان جون شوگه جواز تاگو جواز نه اکی رجب علی براجان ال جون نیست اکی فرق جان بیا سوتا پرد آخی بچه او چه زنده باشه اکای قربان زنده اکای قربان اکای کبرا برادرای از زنده باشین شیروی نر همه کسا اکای شوخ برادرو همه شیروی نر زنده باشین اکای بابا شیر نر بخصد ما ترا برادر حرمت کردم یگون چیز نگفتم برادر عزیز برای کی تو فهم خودت که برادر دایجا اپا و خواهر هستم برای ما ترا هیچ نگفتم تو میتونی برادر واتساپ ما زنگ زنی ما قطر راز برات کنم اکای برکت گاو زن اکجان گوش کرسیم اکای برکت بخون شف اکای برکت تبه خوش آمدی براجان فاروق خوزی اکای 2 minut زبربانک подводит کدستای تمام اکای فاروق جان گاو نیست براجان اکای برکت بچه ها چه بنویس شعر نر فاروق پرت افتم اکای تمام اکای اومد اکای فاروق تمام رفت برادر قرطه را میخونیم برادر نامای کیه اکای شوخ رقم 5 6 7 15200 داره اکای فروخ رقم 2300 اکای قربان رقم 100 اکای کبرا رقم 4200 روبل داره برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر اوشه اوشه بچه بچه رفتیم رقم 1 20 رقم 2 20 رقم 3 21 تا رقم 4 21 تا رقم 5 21 تا رقم 6 20 تا رقم 7 12 تا برادرای عزیز رقم 3 4 5 سه رقم برادرها 21 دا باره کرده یکم خوشمند باشه مرحمت باره دا 900 روبلی بود رویا 6 باره گفته اکی شوخه 6 بگی گفته اکی سیراج جان برادر یکم رقم دیگر را بگی رقم 2 اکی اوپل اکی سیراج جان یکم رقم دیگر را بگی بچه او چه بالا زنه یا فقط 10 میا اکی قربان جان بچه او چه اکی سیراج رقم 7 رقم 1 اکی قربان بگی گفته تمام برادر اکی سیراج نول کو نمیشه تباره شدگی نه اکی جان برادر اکی کی برادر 900 روبلی بازی آنلاین شیر نه 900 روبلی برادر خیر که ما در برادر فرق ندارم 900 روبلی برادر قرض بازی ما همه خیلی بچه بچه لیکن برادر ما سمی کلان نمیگیرم برادر همون 600 میگیرم برادر عزیز 600 روبل میگیرم دیگه قرطه ها برادر رو یک قرطه میگیرن در بر روم یک قرطه نمیگیرم تمام رقم چنده؟ رقم 2 را اکی نبه یا برادر همجا 2 نویسان اوپل 2 اوپل اکی قربان 1200 روبل آقا قربان علی ها اکی سیروچ نول گفتی؟ برادر مقصد شمسی بردش کلامشه کسی میزنه آشو 1200 روبل اومد اکی سیروج 00 اکی سیروج رقم شنستگی رقمی 7 اکی شوخ 6 تا در اومدم 7 9 دیگه مینوس کو با کلسون ندارم رقمی 2 در اومدگی اکی اوپلای میزنه وارده 3 توز میه پرکینگا گاب نیست اکی قربان جان شیری نه این تقدیر میکنی برادر اکی اوپل چی میگه؟ اکی اوپل 907
اکای اوپل مقصد پرفت میگه کو اکای اوپل جان کای پرفتی بچه ها چه اکای اوپل کای پرفتی برادر جان اوپل اوپل تو همین برای کی میگه اکای اوپل نه اومده نیست آره. داری خولی اکای ماستر جان اکای ماستر نداریم رقم خولی نیست برادر عزیز بله اکای جهانزه باره برادر اکای اوپل جان برادرت لبکه چه حکمتی لبکه اکای اوپلی اکای اوپل نو اومده است تموم که جون گرم نیست تموم گرم نیست اکس برادرای عزیز شیرای نره چی دیگه میگم تا برادرها قرطه را نگرفته سوما نپرته پیشکی میگم تو برادرای عزیز همه رقمو پرای سومی همه آمدگی های کسی میزنه 4800 میگیره برای کی برادرای عزیز سه قرطه وارکرگی برادرای عزیز کسی میزنه 4800 پول میگیره بچه چه سه قرطه وارکرگی اختون میدونه برادرو 6300 میشه 600 مقصد 7 قرطه باشه 6300 میشه برادر لیکن 6 قرطه حساب میکنیم سه قرطه وارکرگی زنده باشه اکای رجبالی زنده باشه اکای رجبالی باشنده زنده باشین اکای رجبالی شیری نه تغه اکای رجبالی مون تغه 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم امیه اکای فاروق رقم 3 0 امیه اکای فاروق رقم 3 0 0 اکای کبر رقم 4200 دوره اکای شوخ رقم 56 14300 روبل دوره اکای روز رقم 7 0 0 اکای قربان رقم 1 300 روبل دوره اکای اوپل رقم 2 0 0 برادرای عزیز کسی میزنه شیرای نر اوش باشه بچه اوچه رفتیم رقم 1 رقم 1 21 تا رقم 2 رقم 2 10 تا رقم 3 رقم 3 22 تا رقم 4 رقم 4 21 تا رقم 5 رقم 5 برادر 11 تا رقم 6 رقم 6 20 تا رقم 7 رقم 7 برادر 11 تا رقم 3 برادر با 22 آش شوشه 4800 روبل دوره رقم 3 با 22 آش شوه چند سون دوره 4800 روبل دوره همون دو سه اکای هفتور کی؟ اکای فرق 2 3 هفتور کبرا چور کبرا 4 5 6 7 رقم 1 اکی میگیره رقم 1 خولیه قربان 1 همه هفتوره رقم 3 اکی بود اکای فاروق اکای فاروق جان آش شود اکای فاروق تا گفتم یک تبریک کنم براتون رقم 3 را نخودم نمیدونم اکی بود در دفترچه با ای پرسیدم که اکی بود کی گفت اکای فاروق بود اکای فاروق جان آش شود اکای شوخه یکون رقم نمیتی رحمت برد زنده باشین برادر از چخه یک خولیه هیچ کده نتش یک
تو نزنه. اکای قربان جان زنده باشی. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. اما سندورا اکای فاروق رقمی 2 و 3 4200 روبل داری. اکای کبرا رقمی 4 900 روبل داری. اکای شوخ رقمی 5 6 7 13400 روبل داری. اکای قربان رقمی 100. برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نروش بچه بچه رفتیم. رقمی 1 20 رقمی 1 رقمی 2 رقمی 2 11 رقمی 3 رقمی 3 10 رقمی 4 رقمی 4 11 رقمی 5 رقمی 5 21 رقمی 6 رقمی 6 21 رقمی 7 رقمی 7 برادرها 20. برادرای عزیز رقمی 6 و رقمی 5 برادرها وره کرده 900 روبلی کسی خوشمند مرحمت بدرویه بچه بچه. رقمی 6 21 رقمی 5 21 هفت وره گفتی سرکی 4 کبرا 2 را بگی گفته اکای فاروق 2 را 3 را اکای قربان بگی گفته من دروم اکای تمام اکای بردین بدرو. رقم 1 خولی اکای بردین میدرو اکای بردین رقم 1 خولی یک بته 7 بته اکای بردین 1 رقم 7 اکای شوخ گریف رقم 7 اکای شوخ گریف رقم 1 دمه دروی اکا جان اکای بردین رقم 1 دمه دروی بچه بچه میدرون تمام برادر سم تا پرتو چی سم نداره ما رقمی 7 اکای شوخ نمیشه هر رقم اکای شوخ بکن 5 6 اکای قربان جان 900 روبل پرتو قطعی اکای کی؟ بحردین قطعی اکای بحردین یا منو تمام اکای بردین قربان علی و مات 1200 اکای امی کیمون اکای استراجان بعدی واره ایشالله اکای میشه حسین نه 300 روبل روی کنم با 300 روبل الان با پافته آمد اکای قربان آمد سمود آمد برادر عزیز سمود آمد اکای قربان جان آمد اکا اکای بحردین هم آمد آه میخر چه؟ کی میخرش چه بشه؟ یک کارسما میفروشم برای هزار 200 روبلی آرام شوکه شوخه زنده باشی اکای محمد
نظر یه نکنیم یا یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت پنج رقم ها هفت رقم دومره دو رقم برادر بود برادر عزیز کش میزنم 5700 روبل بچه اوچه آوشته باشه میخونیم اکای شوخ رقم 567 12500 روبل داره اکای کبرا رقم 400 اکای فروخ اکای فروخ هایی رقم 2 اکای فروخ رقم 2 فروخ 3600 داره اکای قربان رقم 600 روبل داره اکای بهردین رقم 100 برادرای عزیز کش میزنم باشه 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 برادر ناصتف کردیم که شد مردم خوشروی خیلی رقم رو فهم کردیم رفتیم رقم 1 رقم 1 21 تا رقم 2 رقم 2 22 تا رقم 3 رقم 3 10 تا رقم 4 رقم 4 برادر 10 تا رقم 5 رقم 5 برادر 3 توز 3 توز رقم 5 3 توز برادر برای دلیل مردم نماندنش خیش هم اکه شوخه جمع کنیم برادر رقم 5 3 توز برادر یک قرطه اکه شوخه ایمه داخل پدرکه برادر 4700 نه 5700 بین کی نسونده اکای شوخه جون بچه های اوچه 3 توز بود برای اول شفچه شوخه اوش شوا رقم 4 اکای کبرا 5700 رقم 1 اکای قربون کبرا رقم 4 رقم 3 و 2 اکای شوخه اکای 3 برادران اکای قربان برادر قفا موندی 3 و 2 را اکای 3 برادران گرفت 5 6 7 7 تمام برادرای عزیز اکای فاروق جان بچه اوچه برادر عزیز قفا موندی برادرون اکای 3 برادران بعدی بره برادر رقمی 3 و 2 را گرفت اکای قربان جان رقمی یکی بچه اکای کبرا رقمی 4 3 برادران گرفت 2 اکای کبرا 900 رو اومد ماشاءالله اکای شوخه یا رقمش مینوس کو یا رقمش ننویسی کلش اکای شوخه در واتساپ ما بنویس اکای شوخه در واتساپ یا نویس برادر رقم درو برویا اکای شوخه در واتساپ ما یا نویس کیسون نداره اکای 3 برادران سون تا پرت و اکای 3 برادران بینم جو سون نداره اکی سون تا پرت فیک یا شوخه اوجه اومد اون شوخه به پرتون سون شد چند تا پرت گفت شوخه 15 تا علیکم السلام اکای سیروج خوش آمدی 3 برادران 1200 دارم اسمی اکای 3 برادران نپرتی بین آخی اونجا را
اکای سه برادران دواتسه میانویس بچه ها چه دواتسه بیانویس ما بینم برادر خدا ها 1200 دارم گفت برادر گفت پارتون نتونستیم 1200 نتونستی؟ سه برادران تمام نبود значит داره؟ اکای شوخه چند قپارتو گفت؟ 15 تا 15 تا؟ اکای شوخه 15,000 روبله بچه اوچین رفت تکتا به نامی شیراوغان براجان 15,000 روبله رفت سه برادران همون هستن 1200 روبل داره تمام برادرای عزیز شد برادرها هم اسم شما دیگه خاطر میکشیم شیروی نار اکای فرق جون پافتور اکای فرق جون یاد دماغ بچه اوچه تو خط اکای فرق پول داره اکای فرق جون رقم تا گرفتن شیر نه سلام تو اکای یا میفهمونگی بود رقم نیست اکای عبدالله جون سری رقم 300 روبل بچه اوچه 1800 روبل بگیر شای برادر تلفن افیر زاره دور ازم خیلی زاره چه بود 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکای کبرا رقم 4 600 روبل داره اکای قربان رقم 1 0 0 اکای شوخ رقم 5 6 7 15000 شپ هفتیم ها 15000 شپ هفتیم راجون 2600 روبل داره اکای سه برادران رقم 2 3 600 روبل داره برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نر آشا بچه اوچه تماشا کنم میفهمم عبدالله کسی میزنه برادر آشا جون استای نه اکای برکت جون نشده بچه اوچه ولیم رفتیم رقم 1 رقم 1 برادرها 10 تا رقم 2 10 تا رقم 3 برادرها با 3 توز آشا اکا اکای سه برادران 3 توز بچه اوچه آشا تا یا رقم شا اشوتی مو مینوس کشه اکای که 2000 چند قبل نویس اکای که از 15 شروعی کریم شوخه سه برادران پفتور رقم چند دای؟ 4 کبرا 2 3 سه برادران رقم 1 اکای قربان رقم 2 شوخه همه پافتوره؟ همه پفتور اکای قربان پارتو سیسا اکای قربان جان سومتا پارتو شیری نار اکای قربان اکای سه برادران های رقم شد ننویس قربان علی اومد 900 روبل 900 اومد؟ همه دیگه سوم داره چی بوزی؟ بازی ترینکه برادر چی بود بازی ترینکه اکای شکرانه اپای شکرانه خوش آمدی اپا جان بازی ترینکه اپا یه چرش نگره در جمع هم یاد اپاشکه خواره میدر اومده 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکای سه برادران رقم 2 و 3 2100 روبل داره اکای کی اکای
قربونه اکای قربان رقم 1 600 روبل داره، اکای کبرا رقم 4 300 روبل داره، اکای شوخ رقم 5 6 7 1700 روبل داره. برادرای عزیز کاسه میزنه شیروی نر اوشا بچه بچه رفتیم. اکای قربان واتساپ ما نیست برادر. چوه؟ جونا رسم بگستم. تمام رفتیم رقم 1 10 تا، رقم 2 31 تا، رقم 3 31 تا، رقم 4 22 تا، رقم 5 22 تا، رقم 6 10 تا، رقم 7 20 تا. برادرای عزیز رقم 2 31، رقم 3 برادر 31. 900 کسی خوشمنده مرحمت بدروید. 2 3 او 3 برادر. هر دش برادر آیا اودمای رقم. اگر اون کس باشه مرحمت بدروید. 4 باره گفته. کبرا. باره دا گفته بای. شوخه. باره دا. رقم 1. همه دانم اکای قربان جونه رقم 1 گیر خیلی سای. اکای قربان جان راجون ندانم بچه ها چاوخی. همه پفتور هایم. کیسمه پرتیه؟ بابا 1 2 3 4 اکای کبرا 600 رو پفته. کبرا میدونم. کبرا 9 9. اکای شوخا کراچی. اکای شوخا. وای پاتوگو. اکای شوخا برادر صدر چند دیگه پرتیه؟ کراچی 1700 رو بلدور 3 خرطه گیری. 2700 میشه. 1000 روبل دیگه پارت اکای قربان علی اومد. اکای شوخا 1000 روبل پارتو بچه چا اکای شوخا 1000 روبل دیگه پارتو. همون اکای قربان اومد. اومد 900 اکای قربان علی 900 دیگه اومد. 900 دیگه 600 دلار تمام. برادرای عزیز یگان کاستومی زیادی نه پارتیا برای که برادرها در رقمشون پفتور رفته شیروی نه کسی میزنه 5700 روبل بچه و چاو شما 1900 روبل شیروان پارتو 1900 پارتو چند سم پارتو 1900 بله کسی قطعی دیگه شما پفتور رو میدن یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت یک دو سه چهار پنج شش هفت چند سم پارت فاکر شوخا 1900 700 سم دور آخی 900 سم دور 900 سم دور رفت لبا یکا گوش که ایستم اکای جر پس ایوارا چی؟ تمام اکای شوخا آها اکای فاروق چند سم دوره؟ اکای فاروق 3300 3300 دوره یکا جون واتساپ دا مایم فاروق سه تا مایم فاروق گویوز دو تا یک روی کد یا چک تا روی کد تمام سم دوله میره اکا بدی باره مایش کرد برادرای عزیز شیروی نار یک بار میخونیم اکای سه برادران رقم 2 و 3 2100 روبل داری اکای کبرا رقم 400 اکای شوخ رقم 5 6 7 900 روبل داری اکای قربان رقم 1 600 روبل داری برادرای عزیز کسی میزنه شیروی نار اوش و شبچه و چه 5700 روبل برادر رفتیم رقم 1
رقم 1 10 تا. رقم 2 31 تا با بچه های چا. رقم 3 21 تا. رقم 4 11. رقم 5 برادر 11. رقم 6 20. رقم 7 22 تا. برادرای عزیز رقم 2 با 31 بچه های چا آش شود تا برادر عزیز 5700 روبل. 5700 یا 5 6 7 کبر پفتورای قربون رقم 2 سه برادرون اکای سه برادرون نه رقمی 2 اکای سه برادرون برادر نویس در من پرتون تا 4 3 اکای شهاب 4 3 اکای شهاب اکای شهاب 4 3 را گرفتم. رقم 1 کی میگیره؟ رقم 1 4 3 رقم 1 هفتور میکنه. رقم 1 اندمان رقم 1 بین برادرها رقم 1 کی میگیره؟ اکای سه برادران اکای سه برادران دیر کردی برادر رقم تگیرتن. رقم 1 اکای قربون تمام 1 2 اکای قربون اکا جان نمره کارتتون هم پرتوی ولی اکای قربان هم بیازاری خود یک ایشکا نمیگیره. همه سم داره همه سم داره اخیران همه یک رقم یگان بود میکفانه بره 25,000 30,000 با اکای قربان میگیری همیشه شهاب سم باید طرف اکای شهاب نداره ببینیم بلان بیرون جون اکای شهاب باید اومد 600 اومد 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم زنده باشی اکای قربان اکای شاخ رقم 5 6 7 0 0 اکای قربان رقم 2 1 0 0 اکای شهاب رقم 4 0 0 برادرای عزیز چرا نر کسی میزنه 1900 روبل آشاشه 1800 روبل آشا بچه چه رفتیم اکای سه برادر اسم شو پرتی نه اولی اکا جان اولی میپرتم این دست اکاشون برادر سمی همه را میپرتم رقم 1 20 رقم 2 برادر 23 تا رقم 4 20 رقم 5 رقم 4 برادر رقم 3 20 رقم 4 برادر 22 تا رقم 5 20 رقم 6 10 تا رقم 7 برادر 10 تا برادرای عزیز رقم 2 برادر با 23 و شاته بچه و چه یا بودگه 1800 روبل سموی برادرای خیرویی که نمکه رقم 2 اکای فروخ چند سم دوره اکای فروخ بای بست به امینه نویسم شاخه 5 6 7 اکای شهاب رقم 4 رقم 4 خیرویی که نمکه شهاب اش فروخ 300 داره تمام
300 روبل اکای کی اومد. سه برادران رو میبینیم. سه برادران. سه برادران. سه برادران. سه برادران. اکای سه برادران 7800 داری برادری عزیز. 7800 روبله داری. چو 1700 زدی؟ ایکون 1700 چی دی 1800؟ 1800 1800 ای بچه چه؟ اکای قربان نگه دعوتی مشت نگه 1700 زدی. نه 1800 ای برادر اکای قربان 1800 که آدم برو 1800 ای. اکای فاروق سیمود رفت اکای سه برادران دعوت سر نمیشه. اکای اکای سه برادران چند سوم داره؟ برادر دیگه شروع نرم کلای مردم و مقصد روی کنیم ایستش تبوک شدن گیره برادران مقصد در فیلم نویسنده سنکی مقصد سیما پرتو با هم خورتی برادر تبوکی کرده چند؟ هفت چند؟ 800 Hai sirosh se aprobi. Chiar e acum nu sunt de Akai shahov mega. Akai shahov mega sera git sadr parto mishava. Nameshava akai shahov jon nameshava. Akai sirosh raqam 3 کی با سومش مونده از زمان؟ سوم کی مونده گه؟ اینجا پلی قربان مونده گه چند سوم؟ بازی کردی ساکی قربان؟ بوز کردی رقم ها پرای؟ ها؟ نیست مولگی؟ سوم ها مولگی؟ نیو اکای شو 1800 بکرد شو؟ یو خون هم 1800 بکرد تسترش گیر بچه ها چه اکای شو خجم کنیم بینم برادرم؟ اومد 1800 اکای شو خان بستونم شما بینم تمام خیلی اکای شهو جو است اکای نوریک شیر نر نیست برادرای عزیز شیرای نر اکای نوریک جان بچه ها چه بازی میشه برادر سراسی من نشویم برادرای عزیز اکای شهو باز بسش اکای شهو بگو سوم پرد اکای شهاب جان سوم تا پرد برادرم اکای شهاب جان اکای شهاب برادری عزیزم چند سو باید پرد کدام رقم ده رقمی چور اکای شهاب جان فروند چه؟ واره نه اکای جان نه واره نیست فروندم تمام اکای شو خواهم آمد واره شید نه اکای نوری جان نشده 300 روبل پرت افتم برادر بنام بهروز جان ایخته اکای شهاب جان بنام بهروز جان ایخته اکای سیروش 300 روبل پرت اکای سیروش هم گریشته گرد اکای سیروش سو نداره اکای سیروش 300 روبل پرت اخ شیرینر اکای سیروش جان بچه ها چه تمام هاو هوای بزنی نول اکای سیروش جان بیا برادر خطر اکشیم بازی اخنه کدیم ده برادر رو فلیکی بانده گردم با لپوش پلی هگی نیست پلی نامش پیش آوره تمام پلی پیش آورنگ ایزشه اگر میشه پلی یکم کسر اومد باید کش پلی نمونه
اومد اکای سیروج باشه اکای قربان سیروج کرده او هوای اومد برادر عزیز سومی اکای سیروج اومد شیرای نر خاطر میکشید رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 میخونیم اکای شاخ رقم 5 6 7 900 روبل داره اکای شهاب رقم 400 اکای قربان رقم 1 و 2 1200 داره اکای سیراج رقم 300 برادر عزیز کسی میزنه شیرای نر آش و بچه چه رفتیم رقم 1 10 تا رقم 2 10 تا رقم 3 22 تا رقم 4 رقم 4 برادر 10 تا رقم 5 رقم 5 برادر 21 تا رقم 6 رقم 6 برادر 22 تا رقم 7 رقم 7 برادر 20 تا برادرای عزیز رقم 3 قدی رقم 6 برادر 22 و رای اینا 22 اینا 22 رقم 6 و 3 900 روبلی 5 برادر کشو کنیم قربان بوده شد افیر میدرم مولی باشه تمام 7 اکای بحردین بدرو 7 برادر خولیت بدرو رقم 1 و 2 اکای قربان رقم 4 اکای برهان تمام اکای فاروق دیر کردی برادر عزیز اکای قربان 1 درا گرفت برادرای عزیز شیرای نر یا چی دیگه ایده برادرو همه برادرو تست کنه برادرو مقصد یه هم در فایده شما هم در فایده ما برادرو مقصد شما مقصد بوزی میکنی برادر ما هم خیلی که مقصد قرطرک کشیم تسترک وقتی شما رو نگریم گپشنا هم نشویم برادر اشما اوه برای اوه افیراتون پیش کنی بچه بچه اکای قربان 600 دیگه پارتا بود اکای قربان 600 روبل پارتا اومده 600 بحردین اومده اوه اکای قربان علی اومده 600 روبل اکای بحردین 900 روبل اومده همجا بحردین رقمی 7 اومده شوخ گیر کش خاطر تیز راد می تمام اکا جان اولی اکای برهان برادر سیم تا پارت اکای برهان اکای برهان رقم چنده اکای برهان رقمی 4 اکای برهان جان مدروی برا جان در رقم 4 یا نمدروی بچه بچه برادرای عزیز یا چی گفتنیم دست اخیران دست کشیم چی خیلی برادرو کسی میزنه و شما برای که برادرو یکشیم یا اوژین چکنیم بچه اوچه تو بود دم میگیریم نصیب یا سوال فیره سر میتیم برهان اومد تمام گاب نیست اکای بحرین گاب نیست برا جان یا سوال پس برادرو با افیر سر میتیم برادرایی که مقصد خواهی که بازی قفا نمونه بچه اوچه در واتساپ من نویسه سیلکه روی میکنم وقتی افیر سر دادم سیلکه می روی میکنم تو نه رفتن میگره واتساپ من در برادرو واتساپ ده حتما نویسه برای سیلکه روی میکنم تو نه برادرو میدروی پیر بیو چرا برادرو سیلکه روی میکنم کدام آدمایی که در اومدنن در همین نمره واتساپ 2 تا 1 روی کنه برادرو تموم من برادرای عزیز شیروی نر زنده باشه اکای بردین زنده باشه یک سوال پس ما میدروم تمام اکای بردین جان تمام برادری عزیزم تو سهرم میزنم گم نیست
تمام اکجان آمدگی های شیر نر آمدگی های برادر رو رفتیم 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 در واتساپ بولی می نویسم ردنوی تمام اکجان تمام اکجان برادرای عزیز شیروی نر چون تا سیویاز هم برادرها کم کمی خیلی نیتوش رسه شیروی نر برادرها قرطه را وقت که میخونم برادرها تایی کمیره میخونم خیلی نشان داده آورند میگیرم شیروی نر میخونیم اکای سیراج رقمی 3 0 0 اکای شوخه رقمی 6 5 0 0 اکای بحردین رقمی 7 0 0 اکای قربان رقمی 1 2 0 0 اکای برهان رقمی 4 0 0 برادرای عزیز کسی میزنه 5700 روبل بچه های باشه عدوشی برادرای عزیز رفتیم برادرها کسی میزنه باشه رفتیم رقمی 1 12 تا رقمی 2 21 تا رقمی 3 رقمی 3 10 تا رقمی 4 رقمی 4 21 تا رقمی 5 رقمی 5 برادرها 11 تا رقمی 6 رقمی 6 برادرها 21 تا رقمی 7 رقمی 7 برادرها 20 تا برادرای عزیز رقمی 2 رقمی 4 رقمی 6 برادرای عزیز بره کرگم 21 ده برادرای عزیز کسی خوشمند مرحمت برادرای عزیز 2800 روبل مرحمت بدروی بچه بچه رقمی 6 رقمی 2 رقمی 4 مدروم اکای بردین رقم چند مدروی اکای بردین رقم تا بنویس خی اکای بردین رقمی 7 اکای بردین 2800 روبلی برادرو مرحمت اکای بردین جون 2800 سنفر تو بچه بچه ریسکی برادر خطر کشیم برادرای عزیز رقمی 1 3 5 را کی میدروه رقمی 1 3 5 2800 روبل اکای بحردین اومد برادرها دیگه خوشمند است شیروی نر قرطه را کشم یگان خوشمند دیگه نیست قرطه را میکشم شیروی نر کشم برادرای عزیز نویسی قرطه را کش گوی کشم چند سومی ویگریش اکای بردین جان بچه و چه ولی حساب میکنیم اکای بردین برادر عزیز رقمی 4 ده کی درما 246 رقم 246 ها برادر ولی حساب میکنیم 5 3 تا 2800 3 2 800 7000 روبله برادر 7000 روبله ویگریش میشه و شیرنر 7000 روبله
آمد اکای بحردین آمد سومد. اکو کشم در 4 خرطه کشم برادرو 7000 روبله کسی میزنه آش شوه کشم کش رد نوی تمام رقم 2 4 6 7 من درستگی رقمشون اکای باید چانس میاد. اکای دولتیار 2800 روبله 2800 روبله کش میگه. کش رقم 2 4 6 7 این خیلی کنی بی 2 4 6 7 کش میگه را بدم دم گیره. تمام برجان شیر نرگب نیست کسی میزنه برادرای عزیز آش شود رقم 2 4 6 7 2 4 6 7 2 4 6 7 2 4 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 کارت برادران منه 9 کارت اینجا میسته میخونه اکای قربان رقم 2 0 0 اکای برهان رقم 4 0 0 اکای شاخ رقم 6 0 0 اکای بحردین رقم 7 0 0 برادرای عزیز کسی میزنه آش شوا بچه اوچه 7000 روبله آش شوا برادرای عزیز رفتیم رقم 2 رقم 2 11 رقم 4 رقم 4 21 رقم 6 رقم 6 21 رقم 7 رقم 7 10 تا برادرای عزیز رقم 4 و رقم 6 برادرو بره کرده کسی خوشمند 3500 مرحمت بدرویه رقم 6 21 رقم 4 21 همچور ورکش کسی رقمی 7 بحردین بود رو ما 7 رقمی 7 اکی بردین برادرای عزیز رقم 2 در اودم دیگه در اومده میتونه تمام برادر برای که رقم 1 3 5 خولی بود برادر رقم 2 را اگر اون کسی گیره مرحمت نگیره بچه اوچه خطر میکشیم چانس میشی بود ببینیم اوخی سینی مزوریه جیمی سلام علیکم و علیکم با سلام اکای جیمی رقم 2 برادر موندگی 2 از 3 نیم ازوری بره 3 نیم ازور بره بچه اوچه رقم جیمی دروی مرحمت اکای بردین پرتو بچه اوچه 3 نیم ازور اکای بحردین آمد برادرای عزیز دسته اودم میکشیم دسته اودم رقم 4 6 7 برادران میکشیم قرطره کسی میزنه آشا بچه اوچه 9000 روبله آشا باشه برادرای عزیز کسی میزنه 9000 روبله آشا باشه تمام اکا جون اوش نشون نمیتیم تا تمام اکای کیای اکای موسو برادر فرق نداره اکای شاخه قطعی اکای بحردین وش کیای رقم 4 اکای برهان قطعی برادرها اگر گویی که آخری قرطه را حساب نکو حساب نمیکنم خداتون نویسه اگر گویی حساب کو حساب میکنم پروست برادرها آخری قرطه را شروع به شما دونه که چند قرطه موندگی ایده مقصد نویسه برادرها حساب نکو گویی حساب نمیکنم برادرها ای
این برادر سم شما کارت شما حساب کن. تمام اکی بردین برای که کارت شما سم شما برادر شما حقی گپ زدن دوره کس میزنه برادر 9000 روبله میگیره تایی کش میکنه میره بچه تمام اکی جون دور کارت برادر حساب نشون ندادیم که بچه چه رفتیم برادرای عزیز میکشون 4 6 7 4 6 7 4 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 کارت برادرو منم جمع میستم که شید اکا نه تو ذکرت دشما بود برات برادرای عزیز میخونیم اکای شوخ رقم 600 اکای برهان رقم 400 اکای بحردین رقم 700 برادرای عزیز کارت را سر کنم برادرو تیاره کارت را هوی کنم تیاره تمام برادر ها تمام برادرای عزیز کسی میزنن 9000 روبله بچه و چه باشه 9000 روبله رفتیم رقم 4 رقم 4 رقم 6 رقم 6 20 رقم 7 رقم 7 20 20 رقم 7 رقم 4 برادرو با 22 آش شوتا برادر عزیز 9000 روبله دوری بچه اوچه آش شوتا کی اکای برهان آش شوا برادر آش شوا اکای برهان جون آش شوتا بچه اوچه رقم 4 با 22 9000 روبله آش شوا برادرای عزیز شیرای نر مقصد کسی که میزنه برادرو بخشش آش شوشه برد کرد بچه اوچه همه کسا زنده و سربلند باشه شیرای نر بعد 1 ساعت خیلی که برادرها گفتیم بعد واره برادرها افیر میکشیم بعد 1 ساعت با افیر میکنیم شیرای نر همه کسا زنده و سربلند باشین شیرای نر اکای فیروزبک قطعی اکای برهان برادرای عزیز نو گفته بودیم که شیرای نر بعد 1 ساعت برادرها با افیر میشود کسایی که برادرها میخوان افیر قفو نمونن در واتساپ نویسن برادرها سیلکشون میپرتم وقتی افیر سردم سیلکم میپرتم زنده و سربلند باشین شیرای نر همه کسا اکای برهان در واتساپ من نویس بچه اوچه سم ترایی کنم 9000 روبله داری بچه اوچه زنده و سربلند باشین همه کسا شیرای نر خدا نگهبان